دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. حیات شلوغی بود و همه و شلوغیش منو یاد حیات خونه خودمون مینداخت. همینجور که چشمم به بچه‌های همسایه بغلی بود که با خاک باغچه بازی میکردن پشت سر جواد وارد اتاق شدم. مهری، حالت خوبه؟ اینجا چرا همچین شده؟ با صدای شوکه جواد چشم از بچه‌ها گرفتم و دوختم به مهری که وسط اتاق نشسته بود و به ترس وحشتناکی سر و وضعش آشفته و چشماش قرمز بود. نگاه پرحرسش و دوخت به جواد و داد زد: تو میدونستی مادرت همون گلبانویی که ازش یه قدیسه ساختی معشوقه پدرمه؟ همون معشوقه‌ای که یه عمر زندگی رو به کام من و مادرم سهر کرد؟ بهت زده نگاهم بین جواد و مهری میچرخید و کمی طول کشید تا متوجه دست‌نوشته‌های پاره شده مامان گلبانو کف اتاق بشم. جواد اخماشو در هم کرد. این چرت و پرتا چیه سر هم میکنی مهری؟ حرف دهن تو بفهم. مادر من از گلم پاکتره. هیچ وقت هم معشوقه کسی نبوده. گناه پدر تو پای اینو اون ننویس. مهری خنده عصبی سر داد و تکی از دست‌نوشته‌های مادرمو از روی زمین برداشت. من چرت میگم باشه. اینا مگه دست‌نوشته‌های گلبانو نیست؟ خوب گوشاتو واکن ببین چیا نوشته. طلعت هرچی میخواست بگه مهم نبود. من دل و دینمو باخته بودم به نگاه آبی رنگ عادل. اونم دلش به دل من بود که هر وقت پامو میذاشتم تو کوچه سر و کلش پیدا میشد و سایه به سایه دنبالم میومد. طلعت هرس میخورد که اگه کسی بفهمه واسه منی که یه دخترم بد میشه. نه عادل، اما من گوشم به این حرفا بدهکار نبود. انگار که ناخودآگاه و بی هیچ حرفی قول و قرار میذاشتیم تو کوچه باریکه ننه گلباجی. مهری از روی دست‌نوشته‌های مادرم با صدای بلند و لرزون میخوند و همزمان اشک میریخت. حرفش که تموم شد پوزخندی زدم. چه با افتخارم فاوه به کاراشونو نوشته سپرده به دخترش که سرلوحه زندگیش کنه. جواد عصبی بود و رگ گردنش قلمبه. با حرص حمله کرد به مهری و کاغذ دست‌نوشته‌های مادرم رو ازش قاپید. مهری میونه گریه خندید. دلم از این میسوزه که یه عمر یه نگاه محبت‌آمیز من ننداخت. ولی تموم این مدت عین پروانه دور دختر گلبانو میگشت. ما تو مبهوت نگاش میکردم و نمیدونستم داره چی میگه که حمله ور شد سمتم. تو میدونستی؟ آره میدونستی دکتر اویس همون معشوقه چشم آسمونی مادرته؟ آره میدونستی. مگه میشه این دست‌نوشته‌ها رو بخونی و نفهمی؟ خدا لعنتت کنه که لنگه مادرت خونه خراب کنی. مهری پیرهنمو چنگ زده بود و تکونم میداد و داد میزد. طوفان به زور چنگشو از پیرهنم جدا کرد و هلش داد کنار. زده به سرت مهری؟ چی کار به این دختر بیچاره داری؟ نگاهم به جواد بود که آوار شده بود روی زمین و دست‌نوشته‌های مادرمو یکی یکی میخوند و فکرم پر میکشید پی دکتر اویس، پی نگاه آسمونی و پرمهرش، پی حرفاش. یاد روزی افتادم که مادرم دستمو گرفت تا بریم پی یه طبیب حاذق و زبردست فرنگ رفته. روزی که کت و دامن خوش دوختشو تنگ کرد و من ساده خیال کردم واسه خوشحالی دیدن دانشگاه منه. مادرم اون روز با هم نیومد تو مطب تا عادل اویس نفهمه من کیم و چرا اونجا. چونم لرزید و بغضم شکست. واسه خودم و دل تنگم، واسه جواد و غیرت له شدش، واسه مهری و کینه قدیمیش، واسه مادرم و عشق ناکامش و حتی واسه عادل اویس. جواد این دیوونه ها شروع کرد به پاره کردن دست‌نوشته ها و انگار که سیبی هوا خنجری تو قلبم فرو می‌کرد. امکان نداره. اینا همش دروغه. پدر و مادر من همیشه عاشق هم بودن. همیشه. غمزده نگام کرد و انگار تازه یادش اومد زندگی پدر و مادرمون هیچ وقت هیچ بویی از عشق و محبت درش نبود. جواد که پشتشو کرد به همون و شونه‌هاش لرزید، طاقتم تاق شد و حرسی شروع کردم به جمع کردن دست‌نوشته‌های مادرم. زیادی گندش کردید شماها. اینا همش مال 30 سال پیشه. اون زمانی که نه گلبانو مادر ما بوده، نه عادل پدر تو مهری. نمیفهمم این همه قوقا به پا کردن واسه چیه؟ اون بیچاره ها یه عمر داغ عشق رو دلشون مونده ولی دست از پا خطا نکردن. مهری تلخ خندید. همین داغ عشقشون زندگی منو داغون کرد تهمینه خانم. همین عشقی که میگی مادر منو فلج کرد انداخت رو تخت چون جناب عادل اویس نتونستن دیگه ای رو به جای مادرت قبول کنه. اصلا همین جواد چرا فرار کرد از اون خراب شده؟ چون رابطه ای پدر و مادر داغون بود. حالا چرا؟ چون دل مادرت هنوزم پی عادل چشم آسمونیشه. با این حرف مهری جواد عصبی شد و هوار کشید و با لگد زد زیر بخاری نفتی گوشه اتاق. خفه شو مهری، خفه شو. چشماش از صدقه زده بود بیرون و صورتش خیس عرق بود.
غیرت له شده جواد و کینه کودکی فدا شده مهری نمیذاش هیچ کدومشون درست فکر کنن. طوفان بخاری نفتی رو صاف کرد و دستمو گرفت و از اتاق کشوند بیرون. تمام همسایه‌ها تو حیاط وایساده بودن و در حالی که چش دوخته بودن و اتاق ما پش پش می‌کردن. طوفان کشوندم سمت کوچه. هنوز دست نوشته‌های پاره شده مادرم تو بغلم بود و نگاهم به پنجره اتاق. بذار یکم تنها باشن تهمینه. الان جفتشون داغونن و حضور ما بیشتر عذابشون میده. بغض کرده نگاش کردم. طوفان، به خدا مادر من از گلم پاکتره. لبخند شیرینی زد. میدونم، ولی مهری هم از این عشق آسیب دیده. خیلی هم دیده. هیچ میدونی چند سال آقاش ولشون کرده رفته؟ چونم لرزید. سعی کردم جلوی بغضمو بگیرم و گفتم آخه اونا عاشق هم بودن طوفان. عشق که بچه بازی نیست که بگی حالا که 4 سبا ازش گذشته فراموشش کردم. عشق اینه زخم عمیقه که حتی اگه خودت هم بخوای فراموشش کنی جاش تا همیشه رو تن قلبت میمونه و هی یادت میاره چیا واسش کشیدی. طوفان با درد چشمشو رو هم گذاشت و در حالی که سعی میکرد نم اشک چشمشو بپوشونه دستمو گرفت و از کوچه کشوند بیرون. من نمیفهمم عشق چیه، نمیفهمم اونا الان چه حالی دارن. فقط میفهمم تو الان نباید هرس بخوری. آخه خدا وکیلی این چه شانسیه ما داریم. امروز وقتش بود. نگاهی به طوفان کردم. حتما این مدت که اینقدر تو همو گرفته بود به یه چیزایی بو برده بود و امروز که تنها خونه مونده بود رفته سر وسایل من. طوفان سری تکون داد و رفت از بقالی سر خیابون 2 تا کیک و ساندویچ گرفت و توی پارک نشستیم تا به قول خودش آب از آسیا بیفته. دلم پی جواد بود، پی غیرت له شدهش که هر چقدرم میخواست بیرون از اون خونه زندگی کنه و قد بکشه ته تهش بازم با آقام رفته بود. طوفان به زور تا تاریکی هوا تو پارک نگه هم داشت تا اوضاع خونه آرومتر بشه. اون لحظه هر چیزی واسم اهمیت داشت الا حال مریضم. وقتی برگشتم خونه جواد یه گوشه کس کرده بود و مهری گوشه دیگه‌ای از خونه. بی حرف کنار جواد نشستم و طوفان چشم و ابروی اومد که چیزی نگم و خودش شروع کرد به جمع کردن بازار شامی که وسط خونه ساخته بودن. میگم جواد داداش دیگه کم کم وقتش رسیده برگردیم اهواز. جواد سرد نگاش کرد. من باید برم خونه آقا. کلی حرف ناگفته دارم که باید بزنم. مهری پوزخندی زد و من ترسیده نگاش کردم. طوفان کلافه و مستصل نگاش کرد. تو الان اعصاب نداری داداش. اگه از این فضا دور بشی به نفع هم است. هرچی بیشتر تهرون بمونی بیشتر داغون میشی. چپ چپ نگاش کرد. تو رو سننه هستن. چی کار حسنی این وسط؟ خجالت زده لب به دندون گرفتم و نگاه شرمندم و دوختم به طوفان. خدا رو شکر اونقدر عقل و شعور داشت که بدون اوضاع جواد زیاد رو به راه نیست و نباید از حرفای تندش ناراحت شد. دلخور نگاش کردم. داداش اگه بخوای بری خونه اونا میفهمن من پیشت بودم. هیچ میدونی چیا سرم میاد. الان داغی 4 روز بگذره میفهمی داشتی زیادی تون میرفتی. به خدا اینا همش مال قدیمه. نه الان. جوری بغض کرده بود که میگفتم هر آن ممکنه بغضش بترکه و های های گریه کنه. تهمینه. من فقط میخوام ببینم مادرمون خبر داشته مهری دختر کیه یا نه. همین. من کردم. خب بیا برگردیم اهواز. هر موقع تلفن کرد خودم ازش میپرسم. اون شب با طوفان به زور تونستیم جواد راضی کنیم برگرده اهواز. مهری به نظرم بیش از حد رفته بود تو لک و زیادی داشت این قضیه رو گنده میکرد و من هیچ جوره درک نمیکردم که چرا. صبح روز بعد به محض اینکه خورشید طلوع کرد جواد کرایه خونه رو با پیرزن همسایه حساب کرد و راهی گاراژ شدیم. مهری کم حرف شده بود و هر بار نگام بهش میافتاد میدیدم خیره نگام میکنه. انگار که مادرمو تو چهره من میدید و داغ دلش تازه میشد. دیگه حتی طوفانم در مقابل چاله‌چوله‌های زندگی ما کم آورده بود و تا خود اهواز لب از لب وا نکرد. توی ذهنم دنبال یه جواب بودم. واسه سوال جواد. این که مادرم میدونست مهری دختر عادل چشم آسمونی خودشه یا نه. یاد حرف اون روزش افتادم. به مهری اعتماد کن. مهری همون چیزیه که من یه عمر دلم میخواست باشم. باید میفهمیدم جواد و مهری چجوری آشنا شدن. و اگه قضیه اون چیزی بود که فکر میکردم اوضاع از اینم خرابتر میشد. وقتی رسیدیم به اون کوچه بنبست و خونه پدری مهری از ترس چشمم رو هم فشار دادم. من دیگه نمیتونم تو این خونه زندگی کنم. همین الان یه فکری واسش کن. خوش ندارم واسه خاطر درس خوندن دختر گلبانو خودم رو عذاب بدم. مهری به دیوار کوچه تکیه داد و کیفشو بغل کرد. جواد مستعصل وسط کوچه وایساده بود و نگاش میکرد. میدونی که هرچی داشتیم خرج درمون تأمین شده. الان من چه کاری ازم برمیاد؟ خجالت زده لب به دندون گرفتم و روبروی مهری زانو زدم. زن داداش تو رو خدا پاشو بریم تو. قول میدم یه ماه نشده یه جایی رو جور کنم. پوزخندی زد.
1 ماه. من حتی یه روزم نمیتونم با تو اون زنی که این زندگی رو واسه من ساخت زندگی کنم. میدونستم این رفتارای مهری بی دلیل نیست و ریشه در اتفاقات دوران کودکیش داره. درمونده به طوفان نگاه کردم. نفس عمیقی کشید. جواد، شما 2 برید خونه منم بساطمو جمع میکنم، میام اینجا، پرستارتونم که میخواد بره. منم که از کار بیکار شدم. با تحمینه راست و ریسش میکنیم دیگه. جواد بیچاره چاره‌ای جز قبول کردن پیشنهاد طوفان نداشت. و طوفان درست سر به زنگا به دادمون رسیده بود. اون روز مهری حتی حاضر نشد پاشو تو خونه پدریش بذاره و وسایلش رو جمع کنه. و تموم کارا رو جواد و طوفان کردن و شب نشده به خونه نقلی طوفان نقل مکان کردن. آخرای شب بود که طوفان ساک به دست اومد خونه و لبخند به لب نگام کرد. این زداداش تو هم یه چیزیش میشه ها. ببین الکی آوارمون کرد. خجالت زده لب به دندون گرفتم. روم سیاهه به خدا. مهری زیاد حالش رو برا نیست. من دلنگرون جوادم. آرومتر نبود. ساکشو انداخت زمین و لبه پنجره نشست. نه، یعنی آروم بود، ولی خب معلومه میریزه تو خودش. از سماور زغالی گوشه اتاق یه استکان چای ریختم و دادم دستش. طوفان، نمیدونی جواد و مهری چجوری آشنا شدن؟ همونطور که نگام میکرد گفت از من چیزی دستگیرت نمیشه تحمینه. من وقتی با جواد آشنا شدم مهری زنش بود. ناامید یه گوشه نشستم و چشم دوختم به دیوار. کلاف زندگیم یه جوری در هم گره خورده بود که نمیدونستم باید از کجا و چجوری شروع کنم. فردای اون روز سلیم عزم رفتن کرد و طوفان حقوق 1 ماهش رو کامل داد. زن بیچاره عین یه تیکه گوشت افتاده بود روی تخت و بی حرف نگام میکرد. درسته سلیم تموم کاری که باید میکردیم و بهمون یاد داد، ولی بازم واسم سخت بود. سلیمی که رفت طوفان سردرگم وسط اتاق وایساد. ببین تحمینه، تو نمیخواد زیاد به خودت فشار بیاری. کارای سنگینش با من، کارای زنونشم با تو. اون روز تازه فهمیدم که طوفان به خاطر مرخصی گرفتن و اومدنش همراه ما به تهران بیکار شده. خودش میگفت هم به من کمک میکنه، هم میخواد دنبال کار جدید بگرده. عصر همون روز جواد اومد سر وقتمون. هنوز در همو گرفته بود و نگاهش رو ازم دریغ میکرد. لبه ایوون نشست و رو کرد به طوفان. ببخش داداش که اینجوری آوارت کردم. به خدا عقلم به جایی قد نمیده. مهری بیچاره هم گناهی نداره. مجبورم واسه نجات زندگیم با دلش راه بیام. با این حرف جواد بی هوا یاد همایون افتادم. یاد حرفاش و کاراش. یاد اینکه چقدر ادعای عاشقیش میشد ولی حاضر نشد واسه نجات زندگیمون از اون خونه لعنتی و میراث خانوادگیش دل بکنه. که اگه همایونم سر این جواد بود الان هیچ کدوممون اینجا نبودیم. طوفان لبخندی زد. چه آواره ای پسر، من از خودم بود از تنهایی در بیام. بیکارم که بودم. دیگه حالا یه نیمچه کاری هم دارم. ببین طوفان، مهری یه پولی از حقوق خودش به سلیمه میداد، ولی پدرش خرجی خوبی واسهشون تو بانک میذاره هر ماه که مهری تا الان حاضر نبود بهش دست بزنه. من از اون پول هم اجاره خونه‌تو میدم، هم مزد پرستاری کردنتونو. دروغ چرا؟ اون روز کمی دلم از جواد گرفت. اینکه بدون هیچ ناراحتی و غم و غصه‌ای منو سپرد دست مرد غریبه‌ای که هرچند دوست صمیمی و قدیمیش محسوب میشد، ولی هیچ نسبتی با من نداشت. اما خب توقع بیجا ازش داشتم. منی که مرد زندگی خودم به پای زندگی نوپام هیچ تلاشی نکرده بود، چه انتظاری از این و اون داشتم؟ اونم زمانی که زندگی خودش دستخوش تلاطم شده بود. اون روز طوفان اجاره خونه رو قبول نکرد و فقط مزد پرستاری مادر مهری رو قبول کرد. از اون روز صفحه جدیدی از دفتر زندگی برام باز شد. شدم پرستار زنی که مادرم رقیب عشقی قدرش محسوب میشد. ماه منیر زن زیبایی بود، جوری که زیباییش از پس چین و چروکا و لک و پیسای صورتش هنوز هم قابل تشخیص بود. از حرفای سلیمه حدس می‌زدم پاهاش فلج شده و دست چپش هم کمجونه. کار من شده بود پرستاری کردن از ماه منیر و رفته رفته حس می‌کردم دارم بهش وابسته میشم. شاید از سر دلسوزی بود یا ترحم. طوفان روزها 90% کارهای خونه رو انجام میداد و عصرا میرفت تو بازار دنبال یه کار به قول خودش خوب و نون و آبدار. میدونستم مرض ماه منیر چیزی نیست که روی تکلمش اثر بذاره و اینکه اون هیچ وقت حرف نمیزد رو میشد گذاشت با یه قهر یا روزه سکوت. باورم نمیشد عادل اویس اونقدر سنگدل بوده باشه که بتونه این بلاها رو سر زن و بچهش بیاره. 1 ماه و نیم از رفتن جواد و مهری به خونه طوفان میگذشت. به زور داشتم رختچرکاشو از تنش در میآوردم که دستمو با دست کمجونش گرفت. بشین. صداش به گوشم غریبه بود ولی عجیب دلنشین. شوکه نگاش کردم و کنارش لبه تخت نشستم. به مادرت رفتی. چشمای قهوه‌ای رنگ کشیده‌اش عجیب چشمگیر بود. سرم انداختم زیر لب زدم. خیلی کم. مادرم چشمای قشنگی داره و قد بلنده. لبخند تلخی نشوند روی لبش.
عادل هر وقت تو خوردن نجسی زیاده روی میکرد ازش واسم میگفت. از چشماش که جادو میکرد. بغض گلومو گرفت و چونم لرزید. من بیچاره تر بودم یا ماه منیر؟ به خدا که بیچاره تر از زنی که زندگیش رو به پای خودخواهی بقیه باخته، زنی که سالها رو تخت افتاده و حالا از معشوقه دلربای شوهرش میگه. منی کردم. چرا زنش شدین؟ نگاهشو ازم گرفت و دوخت پنجره اتاق. عاشقش شدم. میدونستم دلش جای دیگه اسیره. اما خیال کردم میتونم خامش کنم. کم کسی نبودم. هر مردی منو میدید با خم ابروم دل و دینشو میباخت. عادل که چیزی نبود. هر روز اسمی اومد کافه‌ای که من خوانندش بودم و تا میتونست نجسی میخورد. حالا میفهمیدم تون صداش چرا اینقدر دلنشین و شیرین بود. مشتاقانه سر زده بودم به صورتش که غرق خاطرات قدیمی بود. به سرفه که افتاد لیوان استیل رو از پارچه روی تاقچه پر آب کردم و جلوی دهنش گرفتم. آروم‌تر که شد لبخند محوی زد. میگفت صدا مرهم دردشه. خیال میکردم این مرهم کم کم دردش رو از بین میبره و میشم دلبر دلش. ولی زهی خیال باطل. عادل پاک دل و دینش رو باخته بود به گلبانو. شما که میدونستی دلش جای دیگه است، پس چرا زنش شدید؟ ادامه داد. خانداییم صاحب کافه بود. کسی که یه منو بزرگ کرده بود. میگفت عادل پسر خوبیه. میشه بهش اعتماد کرد. میدونستم دلباخته کسی دیگه ایه و به حرف خانداییم گوش دادم. سر زده بود به دیوار. معلوم بود فکرش برکشیده به گذشته های دور و از برق نگاهش و لبخند رو لبش مشخص بود که هنوزم خاطرخواه عادله. نمیگم پشیمونم. نمیگم اشتباه کردم. من عاشق بودم و چوب عاشقیمو خوردم. ولی مهری، بچم به پای عشق یه طرفه من سوخت. عادل نه منو میخواست نه دخترمو. نه که بهمون بدی کنه ها، نه. ولی خب نخواستنش حتی از تو نگاهش هم پیدا بود. بغض راه گلومو بسته بود. چی شد که ازتون جدا شد؟ چرا رفت؟ آه عمیقی کشید و سعی کرد روی تخت دراز بکشه. وقتی مهری عقل است شد و فهمید یه جای کار رابطه ما میلنگه، هی پاپیچه عادل شد. این که چرا جدا میخوابین؟ چرا تو روز جز 4 کلمه حرفی نمیزنین؟ هرچی به پاش افتادم که اینقدر پاپیچه این مرد نشه، به خرجش نرفت که نرفت. کل شقیش به خودش رفته بود. اونقدر به پر و پاش پیچید که آسی شد و رفت. حاضر بودم تا آخر عمرم همونقدر سرد و بی‌تفاوت کنارم باشه. ولی اینجوری تنهایی تو دوریش نسوزم. لب دندون گرفتم تا بغضم سروا نکنه. چقدر رابطه ماه منیر و عادل شبیه رابطه آقام و مادرم بود. اما ما بچه‌ها هیچ وقت عین مهری دل اینو نداشتیم که پاپیچه کسی بشیم. عادل که رفت دیوونه شدم. موهای نازنینمو از ته تراشیدم و خونه نشین شدم. تنها دلخوشیم آواز خوندم بود که واسه خاطر موهای تراشیدم از کار بیکار شدم. بعد از بیکار شدنم افتادم کنج خونه. شب و روز بهش فکر می‌کردم. با اینکه یه خاطره خوش از زندگیمون نداشتم، اما کارم نشخوار کردن گذشته بود. بعد از 6 ماه خونه نشینی پای چپم بی‌حس و سنگین شد. کلی دوا درمون کردم. ترسیدم ناقص بشم و دیگه عادل منو نخواد. خبر ناقص شدنم که بهش رسید اومد سر وقتم. انگار عذاب وجدان داشت. بغض داشت و برعکس مهری که به شدت سرد و سخت بود، خیلی راحت شروع کرد به گریه کردن. آدم عاشق عاجز میشه. به خدا یه شهر خاطرمو میخواستن. ماهی از دهنشون نمیافتاد. اما دل من به یه مردی بود که دلش جای دیگه اسیر بود. اونقدری عاشق بودم که وقتی به هوای عذاب وجدان برگشت خوشحال شدم. مهری از پدرش نفرت داشت و وقتی رفتار عاجزانه منو میدید از منم سرد میشد. انگار که عشق عادل چشممو کور کرده بود و نمیخواستم ببینم بچم داره ذره ذره آب میشه. عادل فقط یه هفته موند و تو اون یه هفته هر کاری ازش برمی اومد کرد تا ما از لحاظ مالی تامین باشیم. اما خب مگه همه چی پوله؟ من حاضر بودم کف خیابون بخوابم و نون خوش سق بزنم. اما بچم اینجوری سرد و سخت بار نیاد. عین ماه منیر خودم زدم به بیخیالی و اشک ریختم. چی باعث شده بود این همه ناکامی دور و برمو بگیره؟ شاید اون روز اگه طوفان زودتر از موعد بر نمیگشت خونه، من و ماهی تا خود شب کنار هم میشستیم و زار گریه میکردیم. تو آسونه‌ای در وایساد و نفس عمیقی کشید. تهمین خانم، کجایی؟ عجب بوبرنگی رو انداختی دختر. دست باشه اشکامو پاک کردم و رفتم به استقبالش. چند تا پاکت دستش بود. تا نگاش بهم افتاد لبخندش ماسید. چی شده؟ ماه منیر خوبه؟ خودت خوبی؟ نکنه اون مهری دیوونه باز چیزی گفته. لب دندون گرفتم و به زور جلوی خندمو گرفتم. یاد روزی افتادم که مهری اومده بود دیدن مادرش و وقتی دید ماهی کنار من حالش رو براتره،
انگار حرصش گرفت و شروع کرد به داد و بیداد کردن. اون روز خیال کردم مهری راستی خور شده، ولی حالا با شنیدن حرفای مادرش میفهمیدم مهری بیچاره بیگناه ترین آدم این ماجراست. صداش که تو سرم تکرار شد از غم دلم مچاله شد. کیف میکنی نشستی تا دختر معشوقه شوهرت تر و خشکت کنه؟ آره کیف میکنی، چرا نکنی؟ تو ساده اونقدر مجنون اون بی‌لیاقتی که حتی اگه راه داشت پا به پای خودش عاشق گلبانی قصهش میشدی. طوفان که دید زیادی تو هپرو سیر میکنم قدم برداشتم تو اتاق ماهی و وقتی چشمای خیس و غم زدش رو دید چپ چپ نگام کرد. من که نیستم میشینی ذکر مصیبت واسه این بی‌نوا میخونی؟ تهمینه. خوب 4 کلاس درس خوندی، میدونی قصه واسه مرضش سمه. واسه خودت هم همینطور. خودم خواستم بشینه پای درد و دلم. طوفان جوری از شنیدن صدای ماه منیر شوکه شد که پاکت‌های خرد از دستش سر خورد و رو زمین افتاد و با دهن باز زور زد بهش. یا حضرت عباس، تو معجزه میکنی دختر؟ ریز خندیدم. معجزه چیه؟ ماه منیر که لال نبود، فقط دلش نمیخواسته حرف بزنه. طوفان دست باچه نگاهش رو از ماهی گرفت و دوخت بهم. رنگش پریده بود و دهنش نیمه باز مونده بود. خندم عمق گرفت و نشستم تا خریدای نقشه بر زمین شده‌اش رو جمع و جور کنم. چشمم که به شیرینیای تو پاکت افتاد چینی به ابروهام دادم. اینا واسه چیه طوفان؟ با بدبختی و باربری داری پول در میاری، اون وقت اینقدر خرجای چرت و پرت میکنی؟ کنارم نشست و دونه شیرینی سمتم گرفت. کار پیدا کردم تهمین خانم، یه کار خوب، یه چیزی نزدیک همون چیزی که از بچگی عاشقش بودم ولی فرصت نشده بود. اینا هم از پا قدم توئه به خدا. لبخند زدم و شیرینی رو از دستش گرفتم. کجا؟ چه جور کاری هست؟ هولکی خورده های شیرینی رو از روی زمین جمع کرد و راه افتاد سمت مطبخ. منم پشت بندش از جام بلند شدم. توی مدرسه جای خوابم بهم میدن. اینجوری دیگه تو هم معذب نیستی. گیج نگاش کردم و تو فکرم دنبال کار توی مدرسه گشتم که جای خوابم داشته باشه. اما خود طوفان پیش دستی کرد. بابای مدرسه میشم. من از بچگی آرزوم بود بشم ناظم مدرسه و بذارم بچه‌ها هر چقدر دلشون میخواد آتیش بسوزونن. ببین اینجا رو. نشست کف آشپزخونه و جورابش رو از باش در آورد و جای زخمای کف پاشو نشونم داد. 11 سالم بود. چون از درخت توت مدرسه رفته بودم بالا تا واسه همه توت بشینم، ناظم فلکم کرد. دلم واسه معصومیت نگاهش آتیش گرفت و بغض کرده نالیدم. کی گفته من با حضور تو معصبم طوفان؟ لبخند شیرینی زد و از روی زمین بلند شد و به دستم اشاره کرد. تو یه زن شوهردار به حساب میای. اگه زبونم لال پیدات کنن و ببینم با یه پسر جوون هم خونه ای، 1000 جور انگ بهت میبندن. جوادای منگنه مهری گیر کرده. ولی من و تو که سالمی. باید به همه چیزش فکر کنیم. سر زدم به انگشتر طلایی تو دست چپم. طوفان برعکس ظاهر شوخ و شنگش خیلی عاقل و با فکر بود و من چقدر ممنونش بودم. اواسط اردیبهشت ماه بود که طوفان ساک بست و راهی مدرسه شد و موقع رفتن قول داد حداقل هفته‌ای 2 بار بیا دیدنمون و کمک حالم باشه. 2 ماه از عمل جراحی میگذشت و دیگه هیچ خونریزی و دردی نداشتم. با زندگیم کنار اومده بودم و سعی میکردم نذارم یادم بیاد چقدر نداشتن رحم عذابم میده. 2 روز از رفتن طوفان میگذشت و من درگیر شستن تشک رخت خواب ماهی بودم که توی خواب بی اختیار خیس کرده بود که زنگ در حیاط به صدا در اومد. دستامو به پیراهنم پاک کردم و به خیال اینکه طوفان پشت دره دویدم سمت در. پیرمرد صابخونه بود که تو آسونه در حیاط وایساده بود و نگام میکرد. آقا جواد گفته اگه کسی تلفن کرد به تو خبر بدم. یه زن بد اخلاق پشت خطه. سوق زده لبخند زدم و شیر آب و هلهلکی بستم. بعد دویدم سمت خونه قدیمی جواد. پیرمرد در حیاطو باز گذاشته بود و گوشی تلفن روی تاقچه افتاده بود. هر زده گوشی رو برداشتم. الو، مامان گلبانو تویی؟ خوبی تهمینه؟ صداش انگار از ته چاه می اومد. مامان گلبانو، به خدا مردیم از نگرانی. چرا زودتر زنگ نزدی؟ به جواد که خبر دادم مادر. اینجا اوضاع زیاد رو به راه نیست. نمیتونم دم به دقیقه گوشی بگیرم دستم تلفن کنم به شما. جواد خوبه؟ اخمامو درهم کردم. مامان گلبانو، تو میدونستی مهری دختر عادل اویسه؟ سکوت بینمون اونقدری کش اومد که خیال کردم تماس قطع شده. ناامید داد زدم. مادر هستی؟ تو رو خدا جوابمو بده. جواد و مهری از همه چی با خبر شدن. آسیا میگفت مهری خیلی خانومه. درس خونده و خوش سر و زبونه. میگفت پسرت کنارش خوشبخت میشه. راستم میگفت پیرزن بیچاره. گیج و گنگ لب زدم. مامان گلبانو،
تو رو خدا طوری حرف بزن که منم بفهمم چی میگی. یعنی تو میدونستی مهری دختر کیه و جوادو فرستادی پیش؟ عین دیوونه ها خندید. پس خیال کردی به چه امیدی بچه‌مو فرستادم شهر غریب؟ دلم خوش بود به اون دختر. من نمیذاشتم بچه‌م عین خودم قربونی رسم و رسومات اون خونه بشه. واسه تو هم خوابای خوبی دیده بودم. خودت خریت کردی. ترسیده لب به دندون گرفتم. مادر، تو چی کار کردی؟ آخه چه جوری؟ هیچ میدونی جواد اگه بفهمه چی به سرش میاد؟ صدا شدی شد. نزار بفهمه مادر. اون هر چقدرم فرق کرده باشه تهش خونه منصور تو رگاشه. اگه بفهمه رگ غیرتش قل میزنه و نمیذاره درسته حسابی فکر کنه. من واسه اینکه این زندگی رو داشته باشه کلی خونه دل خوردم. اون روز مادرم خامم کرد تا رازشو از جواد مخفی کنم و من بی خبر از اینکه جوادم سعی داره راز دیگه‌ای رو ازم مخفی کنه تو عالم خودم بودم. زندگی کنار ماهی کار راحتی نبود. گاهی شبا بیقراری میکرد و خلقش تنگ میشد و واسه منی که خودم اوضاع روحیم چندان تعریفی نداشت کنار اومدن باهاش کار راحتی نبود. جواد درگیر مهری بود و خیلی کم بهم سر میزد و من از طریق طوفان از احوالشون با خبر میشدم. گاهی اونقدر احساس تنهایی میکردم که راه نفس کشیدنم بسته میشد و زندگی واسم سخت‌تر. تنها امیدم به ماهیانه‌ای بود که جواد در قبال پرستاری از ماهی بهم میداد و پول کمی هم نبود. میتونستم چند ماهی پس انداز کنم و یه پول درشت آماده کنم واسه جور کردن انتقالی دانشگاه. تابستون که شروع شد انتظار داشتم طوفان از اون مدرسه دل بکنه و برگرده به خونه، اما انگار بیشتر از من اون از بودن تو این خونه معذب بود. خوب یادم اواسط تیر ماه بود و اولین سالی بود که گرمای اهواز رو تجربه میکردم. طوفان از صبح اومده بود کمکم تا در پنجره ها رو توری بزنیم که بتونیم واسه خواب شب باز بذاریمشون. روی چارپایه وایساده بود و پنجره اتاق ماهی رو چسب میزد تا توری قیچی شده رو سر جاش بچسبونه. نگاهم به صورت استخونی و فک مستطیل شکلش بود. دلم میخواست شرم و حیا رو کنار بذارم و ازش بخوام برگرده. تحمل فضای خفقان‌آور این خونه بدون طوفان سخت بود. بگو اونی که داره سر دل سنگینی میکنه تحمین خانم. لبخند عمیقی به لب داشت و از سوی شیشه پنجره نگاه میکرد. غرور بود یا خجالت نمیدونم، ولی هرچی که بود نمیذاش حرف دلمو کف دستش بذارم. پشتش نازک کردم. کی گفته من حرفی دارم؟ جای این که از تو شیشه منو بپایی زودتر کارتو بکن. کباب شدم از گرما. خندید و سر تکون داد و من مطمئن شدم حرفمو باور نکرده. کارش که تموم شد از چهارپایه اومد پایین و دستشو تکون داد. بفرما. اینم از این. حالا هی بشین بگو طوفان بده. قدان نگاش کردم و لب ایوون نشستم. دستاتو بشور بیا هندونه قاش کردم. کنار شیر آب نشست و شروع کرد به شستن دستاش. نسبت به چند وقت پیش کم حرف و آروم شده بود و من وقتی طوفان شر و شیطون و اینجوری آروم میدیدم دلم میگرفت. شیر آب هنوز نبسته بود که زنگ در حیاط به صدا در اومد. نفسمو کلافه بیرون دادم. کم پیش می اومد زنگ این خونه رو کسی جز طوفان بزنه و حالا که اونم کنارم بود حوصله احدی رو نداشتم. طوفان دستاشو با پشت شلوارش وا کرد و راه افتاد سمت در. با شنیدن صدای مرد پشت در قلبم شروع کرد به تپیدن و ترسیده از جا بلند شدم. شلوار گلدار و بلوز آستین نصفه گل و گشادی تنم بود و موهای بلندم و از پشت سر بافته بودم. مضطرب چشم دوختم به طوفان تا بفهمم کی پشت دره. وقتی برگشت سمتم ترسیده بود و رنگ به رخ نداشت. دست باچه فاصله‌مو باهاش کمتر کردم و از پس چارچوب در قامت بلندش رو دیدم. نگاهش که به نگاهم افتاد لبخند زد. بانوی جوان، حالتون خوبه؟ زورکی لبخند زدم و پیراهن طوفانو گرفتم و از جلوی در کشوندمش کنار تا راه سد شده ی عادل اویسو باز کنه. طوفان دست باچه خندید. بفرمای تو رو خدا، منزل خودتونه. عادل خیره نگاه میکرد و من بعد از حرفای مهری و قهرش دیگه احساس خوبی به نگاههای سنگینش نداشتم. بی هر وارد حیاط شد و دور تا دور خونه رو برانداز کرد. مهری کجاست؟ هنوزم از این خونه فراریه؟ چینی به پیشونیم دادم. حتی بیشتر از قبل. سر تأسفی تکون داد و لب ایوون نشست. با وجود اینکه پا به سن گذاشته بود ولی هنوزم خوشبوش و خوش قیافه بود و نگاه نافذش قلب آدمو میلرزوند. حتما وقتی فهمید مادر شما کیه قشقرق به پا کرد. پوزخندی زدم. با وجود اینکه خیلی سال تنهاشون گذاشتید ولی خوب شناختی ازش دارید. خندید. ای دختر، زبون تلخت به منصور رفته. آره، اون خاندان همه تلخ زبون بودن، از کوچیک تا بزرگشون، عین قهوه اصل ترکی. ما تو مبهوت نگاش کردم. حالا این همه تلخ زبونید از چیه؟ مهری حرفی زده؟ اون بچه هیچ وقت از من خوشش نمی اومد. اخمامو در هم کشیدم.
حق داره دختر بیچاره. تهران بودیم فهمید جواد پسر زنیه که پدرش یا اون عاشقش بوده. آسمون و زمین رو به هم دوخت و دیگه پاشم اینجا نذاشت. خندید. یه خنده سرمستانه و از ته دل. این یه دنده بودنش به ماهی رفته. ولی ماهی میگه به خود شما رفته. چینی به ابروهای پرپشتش داد. مگه ماهی حرف میزنه؟ تلخ نگاش کردم. بی حرف اما نگاهم پر از حرف و گلایه بود. غمزده از جاش بلند شد و راه افتاد سمت اتاق ماهی. شونه های پهنش که افتاده شد قلبم به درد اومد. به نظر من حتی عادلم مستحق این همه غصه نبود. دل که بنده یاری باشه خود خدا هم از آسمونش بیاد پایین، نمیتونی دل ازش برداری و بسپاری دست دیگری. لب ایوون نشستم و سرمو تو دستام گرفتم. تأمینه. میگم باز حال ماهی بد نشه. بیچاره تازه یکم سر حال شده بود. با چشمای تر نگاش کردم. خیلی باهاش تلخ حرف زدم طوفان. ولی دلم هم به حالش آتیش گرفت. حق داری. منم تو نگاه اول ازش حرصم گرفت. من بیشتر از مهری دلم به حال ماهی میسوزه. خیلی سخت عاشق کسی باشی که دلش جای دیگه اسیره. کلاف نفسمو بیرون دادم. خب ماهی تقصیر خودش بوده. نباید عاشق مردی میشد که میدونست دلش جای دیگه است. طوفان همینطور که نگاه میکرد گفت: عشق درس حساب و کتاب نیست تهمین خانم. که بگی دو تا میشه 4 تا. عشق قاعده و قانون نداره. یهو چشم باز میکنی میبینی دو تات جای 4 تا شده یکی و تو موندی و یه قلب سوخته. سر زدم تو چشمای قهوه‌ای رنگ بادومیش. یه جور از عشق میگی طوفان، انگار 1000 بار تا الان عاشق شدی. مردمک چشماش دو میزد. عشق 1000 بار نیست تهمین خانم. فقط یه بار، اما قد 1000 بار قلب آدمو میسوزونه. با صدای گریه ماهی ترسیده از جا بلند شدم و فرصت نکردم به حرفاش فکر کنم. دویدم سمت اتاق و طوفانم پشت بندم اومد. عادل اویس لبه تخت نشسته بود و ماهی خودشو انداخته بود تو بغلش و گریه میکرد. یه لحظه خودمو جای مهری گذاشتم. دیدن این صحنه واقعا قلب آدمو به درد می آورد و مشخص بود ماهی چقدر واسه عشق عادل خودشو کوچیک میکنه. کنارش نشستم و به زور از عادل جداش کردم. ماهی جان، چرا گریه میکنی؟ میدونی که گریه واسط خوب نیست. عادل بی حرف نگاه میکرد و من هرسی نگاش کردم. چرا آرومش نمیکنید؟ میبینید که داره اعصاب میکشه. ناامید چش دوخت به ماهی. حرف من روی ماهی اثر نداره. 1000 بار بهش گفتم من به درد زندگی نمیخورم، اما به خرجش نمیره. گفت من خوشبخت میشه. اومد تو زندگیم و پای اون طفل معصومم وا کرد به این دنیا. چی بگم بهش؟ دستی خودشو بدبخت کرد. توی علم پزشکی بهش میگن جنون. توهم عاشقی. تو عاشق نیستی ماهی. تو فقط خیال میکنی عاشقمی. خوشت میاد با این کارا خودت و من و اون دختر بیچاره رو عذاب بدی. عادل که هرسی از لبه تخت بلند شد، ماهی عین دیوونه ها شروع کرد به کتک زدن خودش. ترسیده مات و مبهوت نگاش میکردم. طوفان زودتر از من به خودش اومد و دستاشو گرفت. تهمینه، وایسادی چیو نگاه میکنی؟ برو قرصی دوایی چیزی بیار. نمیبینی داره خودشو میکشه؟ دست باشه دویدم سمت مطبخ و از توی یخچال آمپول آرام بخششو برداشتم و عادل ازم گرفت و بهش تزریق کرد. گهگداری ماهی کنترلشو از دست میداد، ولی نه به این شدت. طولی نکشید که از تاثیر داروی آرام بخش بیحال شد و روی تخت افتاد. خسته و بیرمق برگشتم تو ایوون و لب پله نشستم. وقتی یه طرف بری پیش قاضی، حکمت این ریختی ناقص از آب در میاد. تو فقط حرفای ماهی و مهری رو شنیدی. منم آدمم، دل دارم، حرف دارم واسه گفتن. به خدا که من اون آدم پلیدی نیستم که اینجوری با نفرت نگام میکنی. نم چشمامو با پشت دست گرفتم. شما هر چقدرم بخواید انکار کنید ولی مقصرید. نباید عقدش میکردید اگه نمیخواستیدش. شرمنده نگاهشو ازم گرفت. مجبور شدم. اون روزا هنوز عزادار عشقی بودم که مفتی از چنگم در آورده بودن. وقتی برگشتم پی گلبانو و دیدم زن من سور شده و 5 ماه حامل است، آتیش گرفتم. سخت بود به خدا. هر شب 1000 جور کوفت و زهرمار میخوردم تا یادم بره واسه خاطر هرزگی 2 نفر دیگه عشقمو از دست دادم. ماهی تو کاباره کار میکرد. دمپرم زیاد تاب میخورد. چه میدونستم با داییش واسم نقشه چیده. جز گلبانو کسی به چشمم نمیومد. یه شب که مسئولای عقل بودم منو کشونده بود تو اتاقش. تموم شب خیال میکردم کنار گلبانو هستم و تموم اون اتفاقا یه کابوس دراز بوده. صبح که برهنه تو بغلم دیدمش دیوونه شدم. ازش فرار کردم. ولی 4 ماه نشده داییش خفتم کرد که بیا دستگلی که آب دادی رو جمع کن. ماهی حامله بود و من حتی شک داشتم بچه مال من باشه. اونقدر پاپیچم شد که مجبور شدم عقدش کنم. درست نیست زدن این حرفا. ماهی هنوز زنمه. به قول ایرانی جماعت ناموسمه و
مهری دخترمه. ولی خب اون نگاهت، اون نگاهی که عین شلاق تیز و برنده است، عذابم میده. زبونم تلخ و گلوم خوش شده بود. بهزده نگاهمو ازش گرفتم و دوختم به طوفانی که تکیه داده بود به درخت وسط حیاط و سر زده بود به موزاییکای کف حیاط. مهری اگه اینا رو بشنوه دیوونه میشه. نفس عمیقی کشید. نفرتشو به جون خریدم، اما نذاشتم بفهمه که اذیت نشه. نفسم بالا نمی اومد. چشمامو رو هم فشار دادم. چرا یه زندگی بی دغدغه دور و بر من پیدا نمیشد؟ خجالت زده نگاش کردم. ببخشید، شرمندم. خیلی زود قضاوت کردم. یعنی نمیدونم باید چی بگم. لبخند ملیحی زد. به گلبانو رفتی. همونقدر عجول و زبون دراز. ولی اون جسورتر از تو بود. از مادرم که حرف میزد یه غم عمیقی میشست تو آسمون چشماش. بغض گلومو به زور قورت دادم. من یه جایی از زندگیم گیر کردم که 1000 تا در بسته دور و برمو گرفته. هر طرف میرم بن‌بسته. انگار ناف تقدیرمو با نشدن برداشتن. هر کاری میکنم نمیشه. مخم دیگه به جایی قد نمیده. جسارت امید میخواد. من امیدمو باختم طبیب. خیره شد بهم و چینی به ابروهاش داد. وقتی مجبور شدم از اون محله برم، حس میکردم دنیا به آخر رسیده و بیشتر از همه از مادرم کفری بودم. اونقدری کفری بودم که نتونستم زیر یه سقف باهاش زندگی کنم و از اون خونه زدم بیرون. چند ماهی طول کشید تا تونستم با خودم کنار بیام و قبول کنم حق من و گلبانو نیست که چوب اشتباه پدر و مادرمون رو بخوریم. گفتم دستشو میگیرم و از این مملکت میبرم. میریم یه گوشه دنیا کنار هم نفس میکشیم. کلی امید داشتم با آینده. ولی خب کار من از نوشداروی پس از مرگم گذشته بود. وقتی رسیدم که گلم از رقیب وابستم بود. اون لحظه حال الان تو رو داشتم. تنها در امید برون بسته شده بود. چی کار میکردم؟ چی کار میتونستم بکنم؟ تقصیر خودم نبود. نباید به پای گناه 2 نفر دیگه چوب حراج میزدم به بخت و اقبال خودم. مدتها حیرون و سرگردون بودم. به قول تو تمام درا بسته بودن. واسه من از دست دادن گلبانو عین از دست دادن مادر شدن واسه تو بود. پیش خودم شرمنده بودم. مفت از شنگم در اومده بود. شب و روز زهرماری میخوردم و مست لایعقل تو کوچه ها میچرخیدم. درسم، رویاهام، مادرم، از همه دست کشیدم. ماهی با تمام ظلمی که در حقم کرد یه خوبی داشت. چنان شوکی بهم وارد کرد که به خودم اومدم. عزای از دست دادن گلبانو باعث شد هم خواب زنی بشم که هیچ حسی بهش نداشتم. بعد از اون شب لعنتی به خودم اومدم و برگشتم به زندگی. راحت نبود. ولی خب اگه همه چیزمو میباختم جلوی خودم رو سیاه میشدم. من گلبانو رو باخته بودم به این تقدیر. اما نباید رویای طبابتم رو هم میباختم. یه تیکه اندونه سر چنگال زد و سمتم گرفت. همه چیزو به این زندگی بیرحم نباز. کفه باختت که سنگین تر از بردت بشه زور غول تقدیر میچرخه بهت. اگه یه جایی پشت تو به زمین زد تو در عوض یه جای دیگه پوزشو به خاک بمال. منو ببین، درسته تک گل باغچه‌ای دلمو باختم بهش، ولی لااقل شدم همونی که دلم میخواست. حرفاش عجیب و غریب بود. چی میگفت این مرد؟ چه باختی؟ چه بردی؟ چه جوری میتونستم عین اون قوی باشم؟ غمزده نگاش کردم. از دست دادن معشوقه با از دست دادن سلامتی خیلی فرق داره طبیب. من دردم فقط دوری از همایون زندگیم نیست. درد من اینه که ناقص شدم. مهربون نگام کرد. من فقط معشوقمو از دست ندادم دختر. من مادرمم به پاش باختم. غیرتم، غرورم، زندگیم. شاید مدلش فرق کنه. ولی من به پای همون معشوقه مهر پدریم رو هم باختم. چقدر حسش مادرم قوی بود که حتی به گذشت سالها میتونستم از تو نگاهش بخونم چقدر عصاب و دلتنگی لونه کرده میونه خاطراتش. طوفان که تا اون لحظه ساکت یه گوشه وایساده بود به حرف اومد. پشیمون نیستید که دیر برگشتید سراغش؟ لبخند تلخی زد و چش دوخت به در خونه. سالهای سال این فکر عین خوره افتاده بود به جونم. این که اگه یکم زودتر برگشته بودم سراغش یا حسرت به جون نمیخریدم، یا اگه بی خود و بی جهت واسه گناه اونا عشق خودم و گلی رو قربونی نمیکردم، الان هیچ کدوممون اینجا نبودیم. ولی خب پشیمونی چه سود وقتی دیگه کاری ازم بر نمی اومد. من با حسرت خوردن و پشیمونی کشیدن فقط خودم رو نابود میکردم. اما بعد از اون ماجرا دیگه نتونستم مادرمو ببخشم و تا خود امروز ندیدمش. جنگ جهانی پدرمو گرفت و جنگ یه تنه با تقدیر، مادرم و تنها عشقم. اگه درسمم به پاش میباختم چی میموند ازم؟ همیشه باید یه چیزی واسه خودت نگه داری تا دلت بخواد از خواب بیدار بشی و چشمات روز تازه‌ای رو شروع کنن. ماهی با تمام ظلمی که به من و خودش و اون بچه کرد یه تلنگر بهم زد تا برگردم به زندگی. من به هوای اون بچه که هیچ وقت باورم نشد بچه منه کمر صاف کردم و چسبیدم به درس و کار. درسته هیچ وقت عاشق ماهی نشدم، ولی مهری واسم عزیز بود.
شاید خون من تو رگاش نبود، ولی مهرش به دلم نشسته بود و هر چقدرم بزرگتر میشد بیشتر ازم فاصله میگرفت و هر چقدر باهام سرتر میشد بیشتر به جای خالی خونم تو رگاش پی میبردم. آخه تو بگو تهمینه، دختر مگه سر هیچ و پوش از پدرش متنفر میشه؟ زل زدم تو آسمون چشماش که شدیداً ابری بود و فکرم پر کشید پی آقام. رابطه آقام و مادرم همیشه یه خدا سرد بود، عین چای جوشیده از دهن افتاده، اما هیچ وقت هیچ کدوممون ازش متنفر نبودیم. با اینکه زبونش تلخ بود و رفتارش تند، ولی به قول عمه خون تو رگامون واسش میغلطید. حتی الان که میدونستم به خونم تشنه است و تیزی به دستم ایوون نشسته تا برگردم و سرمو بیخ تا بیخ ببره. بغض کرده لب زدم. من هیچ وقت جای مهری نبودم ببینم چی کشیده، ولی درک نمی‌کنم تنفرشو. حتی منم بعد از این همه بدبختی از هیچ کدوم از اون آدما متنفر نیستم، چه برسه آقام. لبخند تلخی زد و نگاهش رو ازم دزدید. سکوت بینمون عذابم میداد. حالا که حرفاشو شنیده بودم دلم بیشتر از قبل باهاش صاف شده بود. خجالت زده از جام بلند شدم. من برم بساط شامو حاضر کنم. طوفان، تو آقا رو بیار تو خونه ازش پذیرایی کن. البته که خودتون صاحب خونه اید. نگاهش هنوزم غم داشت و من خجالت کشیدم از اینکه به خاطر من مجبور شده خاطراتشو نشخوار کنه. خونه ی آدم اونجایی که دلش خوش باشه. من خیلی وقت دیگه خونه ندارم. به زور بغضمو خورد دادم تا اشکم سرازیر نشه و پا تند کردم سمت مطبخ. اونقدر تاثیر حرفاش روی فکر و ذهنم زیاد بود که ساعتها نمیتونستم تمرکز کنم و دائم فکرم درگیرش بود. اون شب عادل اویس مهمون سفره‌ای شد که من با کمک طوفان وسط خونه خودش واسش پهن کردم و وقتی کنارمون نشست لبخنده با نمکی زد. روزی که فهمیدم گلبانو رو واسه همیشه از دست دادم، حتی تو خوابم نمیدیدم یه روزی از عمرم برسه که تو خونه خودم سر سفره‌ای بشینم که بشقابای دستپخت دخترش رنگینش کرده باشه. 2 کفگیر سبزی پلو واسش کشیدم و لبخند زدم. منم وقتی دست نوشته های مادرمو میخوندم هیچ وقت فکرشو نمیکردم عادل چشم آسمونیش یه روز رو برون بشینه و از گذشتش بگه. لقمه گوشه ایلو پش موند و مات برده نگام کرد. گلبانو دست نوشته داره؟ سر تکون دادم و عادل لقمه‌شو نجویده قورت داد. الان اینجاست، میتونی بدی بخونم؟ با شک و دودلی نگاش کردم که مظلومانه نگاه ازم گرفت. آخه هیچ وقت قسمت نشد حرف دلشو به هم بزنه. بیشترین چیزی که این سالا عذابم میداد همین بود، این که گلی یه بارم نگفت منو میخواد. دلم واسش کباب شد. سخت تا خرخره غرق عشقی کسی باشی و ندونی اون چقدر میخوادت. آروم گفتم با اینکه نمیدونم مادرم راضی هست یا نه، ولی میدم بخونید. به نظرم اون دست نوشته ها بیشتر از من سهم عادل بود. واسه من دیگه فرقی نمیکرد مادرم چجوری نصیب پدرم شده، ولی واسه اون خیلی فرق داشت. به زور تعارفای طوفان چند لقمه غذا خورد و من میدونستم دل تو دلش نیست تا دست نوشته ها رو بهش بدم. بعد از شام بخچه مادرم از اتاق آوردم و سمتش گرفتم. روزی که از خونمون میزدم بیرون بهم دادش. گفت عین چشمات ازشون مراقبت کن، ولی نتونستم. عادل اویس عین بچه‌ها ذوق کرد و بخچه رو از دستم قاپید و گره گورش رو به زور وا کرد و چشمش که به کاغذهای پاره شده افتاد اخماش در هم شد. مهری پیداشون کرده بود. گره ابروهاش بیشتر در هم شد. دختره سرتق. وقتی عادل غرق نوشته های مادرم شد از طوفان خواستم بیاد مطبخ تا تو تنهایی خودش بتونه با گذشته مشترکشون خلوت کنه. این امشب میخواد بمونه. ترجیح میدم نرم مدرسه و پیشتون بمونم. درسته آدم حسابیه، ولی آدمی زاده دیگه. شیر خام خورده است. از خودم بود بمونه. لبخندی زدم. کاش نمیرفتی اصلا طوفان. به خدا تو که میری جوادم که اصلا منو یادش رفته دق میکنم تو این خونه تنهایی. چشماش برقی زد. من از خدامه بمونم، ولی درست نیست. اگه جای عادل امروزی که از اعضای خانواده‌ات بود میدونی چی به سرمون میومد؟ لبخندی زدم. خیال میکنی اگه تو نباشی زندم میذارن؟ واسه اونا همین بس که من از اون خونه فرار کردم. دیگه مهم نیست چرا رفتم و چه جوری گلیم خودم و عذاب کشیدم بیرون. نگاهش که به طرز عجیبی غم گرفت متعجب نگاش کردم. طوفان، خیلی مشکوک میزنی جدیدن. نکنه میخوای لوم بدی بهشون؟ خندید و یه تای ابروشو بالا داد. خدا رو چه دیدی؟ شاید خواستم بانی خیر بشم و دستتو بذارم تو دست شوهرت. اخمامو درهم کردم. اگه دلت میخواد حلوامو بخوری این کارو بکن. اون الان به خون من تشنن. به خدا بانی خیر که نمیشی هیچ، خونم هم میفته گردنت. اخماشو درهم کرد و رو هستم گرفت. مگه شهر هرته؟
این شهر اونقدر هم که فکر میکنی بی در و پیکر نیست. مملکت صاحب داره. نزدیک شدم و جدی زل زدم تو چشماش. طوفان، این مملکت هر چقدرم قانون داشته باشه، قانون اون خونه ازش سباست. اونا به چشم یه خائن نگاه میکنن و یادشونم نیست چیا سرم آوردن که تن به این خفت دادم. گره ابروهاش وا شد ولی گرد غم نشست تو نگاهش. خفت، واقعا این زندگی از نظرت خفت کشیدنه؟ گیج و گنگ نگاش کردم و نفهمیدم چرا طوفان از این حرفم این همه دلخور شد. خب آره، تو شهر غریب، خونه مردم، در حالی که کل زندگیم رو هواست، نشستم پرستاری زنی رو میکنم که دخترش به خون من و مادرم تشنه است. تلختر از قبل خندید. اگه تو اون خونه کنار هوا مونده بودی و بچه‌شو تر خوش میکردی، خفت و خاری نبود؟ یا مثلا به خاطر تو دختر بیچاره رو آواره میکردن و تو میموندی و بچه‌شو؟ عشقت چی؟ خوب بود. شوکه نگاش کردم. لحنش تلخ و گزنده بود، چیزی که تو این مدت اصلا ازش ندیده بودم. قلبم مچاله شد. تو راجع به من چی فکر کردی طوفان؟ اون زندگی اگه باب میلم بود که فرار نمی کردم ازش. ولی خب این زندگی هم باب میلم نیست. بغض کلمو گرفت و نتونستم ادامه بدم. انگار که دلش به رحم اومد، لبخند شیرینی زد. تهمینه، به خدا ساز زندگی هیچ وقت باب میل ما زده نمیشه. حالا هی بشین آبغوره بگیر، بگو خفت کشیدم و میکشم و دنیا به میلم نیست. به خدا منم اگه اینه تو نگاه کنم تا الان یه روز این عمرم باب میلم نبوده. ولی خب باید یه جوری باهاش ساخت دیگه. میونه گریه خندیدم. نسازیم چی کار کنم؟ والا چاره جز این نداریم. اون شب طوفان مون تا به قول خودش کنار عادل معذب نباشم. اتاقمو دادم به عادل و طوفان. خودم هم رفتم کنار ماهی. هنوز مست داروی آرام بخش بود و گیج خواب. دلم پی دست نوشته های مادرم بود. پی عادل که بعد از خوندنشون چه حالی بهش دست میده. چراغ اتاق تا صبح روشن بود و این نشون میداد عادل نمیتونه چشم از دست نوشته ها بگیره. دمدمای صبح بود که با صدای ناله های ماهی از خواب پریدم. جای چنگاش روی صورتش خراش انداخته بود. نگران کنارش نشستم. ماهی خانم، خوبید؟ گیج و گنگ نگام میکرد. انگار که حتی یادش نمیومد خودش این بلاها رو سر خودش آورده. خوشحال بودم که چیزی از شب گذشته به خاطر نمیاره و دعا میکردم که حتی آمدن عادل رو هم فراموش کرده باشه و این صدا زدنش میون ناله هاش هم از سر عادت باشه. پمادی روی خراشه صورتش مالیدم و پا شدم تا واسش ناشتایی حاضر کنم. از کم خوابی شب گذشته سرم سنگین بود و چراغ اتاق همچنان روشن. تخم مرغ اولو که توی تابش شکوندم با صدای هرزده طوفان از جا پریدم. تهمینه، طبیب نیست، انگار رفته. ترسیده تخم مرغ با پوست توی تابه انداختم و دویدم سمت اتاق. چرا از بی هوا رفتنش اینقدر هول کرده بودم؟ انگار که خون گلبانو توی رگام قل میزد برای عادل چشم آسمونی و چون عاشقی دلهوره از دست دادن دوباره معشوقو داشتم. دست نوشته های مادرم کف اتاق پخش بود و رخت خواب عادل دست نخورده کنار دیوار افتاده بود. بغض کرده نشستم روی زمین و برگه‌ای که چند قطره اشک خشک شده روش خودنمایی می‌کرد و برداشتم که اینطور روش نوشته شده بود: 1 ماه از رفتن عادل و مادرش هم نگذشته بود که مادرم به زور انگشتر نشونش رو از دستم در آورد و به آقام خبر داد شب منصور و خانواده‌اش واسه عقد کنون میان. لال شده بودم انگار و شوکه بی هوا رفتن عادل زبونم رو بند آورده بود. تنها امیدم به صندایی بود که عروس دست خورده و نشون اجنبیا شده رو نخواد، ولی انگار حرف شده بود حرف منصور. مادرم انگار تمام بدبختیاش رو از چشم من میدید که میخواست هر جور شده از سرش بازم کنه و آقام از صدقه سری آبروریزی اخیر زبونش کوتاه و سرش خم شده بود و هیچ جور جرأت مخالفت نداشت. شبی که خاندای آقا و زندایی و منصور اومدن تا عقدم کنن، رخت نویی که مادرم واسم کنار گذاشته بود تنم نکردم و نیشگونای یواشکیش رو به جون خریدم. آخه امید داشتم لحظه آخری که ملا اسم منو کنار اسم منصور میاره، عادل عین ناجی از دیوار خونه بپره تو حیاط و داد بزنه که گلی ناموس منه. اما نیومد و من با صدای کل کشیدن بیجون ننه گلباجی چشم از دیوار حیاط گرفتم و به همین راحتی شدم زن عقدی مردی که باعث و بانی تموم اون اتفاقا بود. هیچ وقت هیچ دل خوشی از منصور نداشتم. اون غلام حلقه به گوش زندایی بود و من از زخمای همیشه در هم و قبقب پربادش هیچ خوشم نمی اومد. اون شب فقط ننه گلباجی بود که به نفع من چونه میزد و اگه دست مادرم بود مفتی یه بخچه میداد زیر بغلم تا راهی خونه خاندای آقا بشم. ننه ازشون جشن عروسی خواست و قرار بر این شد که 2 هفته بعد از عقد عروسی به پا بشه. انگار که منصور از بی هوا برگشتن عادل واهمه داشت.
که خودشو با آب و آتیش میزد تا هر چی زودتر منو از این خونه ببره. من عین مرده ها بودم اون روزایی که جای مادرم ننه گلباجی ته مونده جهازمو جور میکرد و من یه گوشه اتاق غذا گرفته بودم. چطور میتونستم ملحفه هایی که به هزار امید و آرزو واسه زندگی کنار عادل گلدوزی کرده بودم رو ببرم تو خونه منصور؟ زمان عین برق و باد میگذشت و روز عروسی رسید. طلعت تموم مدت به هم چسبیده بود، انگار که خیال میکرد میخوام بلایی سر خودم بیارم. بدون اینکه چیزی واسم مهم باشه مشاطگری آوردن و صورت دست نخوردم و بزک کردن. و من هر آن یادم میومد که این صورت باید برای عادل بزک میشد. نبود عادل تلخ بود و پر شدن جای خالیش با منصور تلخ ترش میکرد. نفهمیدم روز عروسی چه جوری گذشت. انگار که داشتم کابوس میدیدم. آقام سرفکنده بود و من نمیفهمیدم از روی منی که زندگیمو نابود کرده خجالت میکشه یا از مردم. خاندای آقا دستمو تو دست منصور گذاشت و من از حس گرمای دستش اخمام در هم شد. زندای اخماش در هم بود و با ترش رویش دستگیر همه شد که عروس اون شب چندان باب میلش نیست. گردنبند گردنم انداخت و زیر گوشم لب زد. ای کاش ارزش این همه خفت و خاری کشیدن پسرمو داشته باشی. زنداییم حق داشت. گرفتن دختر نشون کرده این و اون کار منعی بود و اون زمان کمتر کسی انجامش میداد. اما منصور چه خفتی کشیده بود. جز این که عمدن هیزم زیر آتیش نفرت مادرم گذاشته بود و ساخسیای آسیا و پدرم رو چوب زده بود تا رسواشون کنه و غیرت عادل و لگدمال کنه. از عروسی که با نفرت از دامادش پا به هجله بذاره چه انتظاری میشه داشت؟ وقتی بند وجودم از حرص و کینه میلرزید، منصور دستشو پشت کمرم گذاشت و هلم داد سمت هجله و در اتاقو به هم کوبید. انگار که به قتلگاه هم پا گذاشته بودم. قتلگاه آرزوهام. تور روی صورتمو با لبخند کریهی کنار زد و دستشو دور گلوم فشار داد. گفته بودم داغ تو به دلش میذارم. دندونامو رو هم فشار دادم. ازت متنفرم منصور. شاید تنمو صاحب بشی، ولی قلبم همیشه واسه اون میزنه. با این حرفم فشار دستش دور گلوم بیشتر شد و چشمای درشتش از حلقه زد بیرون. بلایی به سرت میارم که روزی 1000 بار آرزوی مرگ کنی. وقتی با حرص لباس عروسمو از هم درید و پرتم کرد روی رخت خواب مخمل مروارید دوزی شده ای کف اتاق، اش صورتمو گرفت. خواستن که زوری نبود. دل آدمی زاد باید خودش بخواد. من نه تنها منصور رو نمیخواستم که حتی با اون رفتار وحشیانه شب اولش بیشتر ازش متنفر شدم. با حس گرمای دست کسی چشم از نوشته های مادرم گرفتم. چی کار میکنی دختر؟ الان وقت آقوره گرفتنه؟ بغض کرده نگاش کردم. طوفان، اگه اون بیچاره اینا رو خونده باشه الان حالش خیلی خرابه. نفس عمیقی کشید و دست نوشته ها رو جمع کرد. اون قوی تر از این حرف هست. بدتر از ایناشو پشت سر گذاشته. تو به فکر خودت باش. غم و غصه هستن واسط خوب نیست. بغض راه گلومو سد کرده بود. هیچی بدتر از این نیست که با چشم ببینی عشقت همخواب رقیب شده. من اینو بهتر از هر کسی میدونم. نگام کرد. عمیق و غمگین، انگار که حال دلمو خوب درک میکرد. اون روز هرچی چشم به راه عادل موندیم بر نگشت و دم غروب طوفان رفت تا چند جایی رو دنبالش بگرده و آخر شب دست خالی برگشت. دل نگرونش بودم. روزا این مرغ سرکنده بیقراری میکردم و شب خواب به چشمم نمیومد و هیچ خبری ازش نمیشد تا اینکه از برگشتنش به کل ناامید شدم. 6 ماه از رفتن عادل میگذشت و 14 ماه از فرارم به اهواز. خانه خواب با این زندگی خو گرفته بودم و تنها چیزی که اون روزا عذابم میداد حال ماهی بود که بعد از رفتن عادل بدتر شده بود. تمام شب هزیون میگفت و بیقراری میکرد. دلم از مهری و جواد گرفته بود که هیچ سراغی ازم نمیگرفتن و تنها کسم اون روزا طوفان بود. هر روز اسب دیدنم میومد و وقتی فهمیدم در کنار کار درس خوندن رو هم شروع کرده خیلی خوشحال شدم. طوفان به زور و بدبختی سیک گرفته بود و حالا سعی داشت درس بخونه و به قول خودش ناظم مدرسه شه. واسش خوشحال بودم و حضورش بهم انرژی و امید میداد. آذر ماه بود و هوا کمی رو به خنکی میرفت. عصرا که ماهی به خواب میرفتم تو کوچه و کنار زنای همسایه میشستم. چند وقتی بود که با 2-3 تایشون عقد شده بودم و همه منو به عنوان پرستار ماهی قبول کرده بودن. اون روز طاهر خانم زن نونوای محل چند کیلویی سبزی خریده بود و توی سفره همگی دور هم نشسته بودیم و کمکش میکردیم. از لحاظ سن و سال جای دختر اکثر همنشینان بودم. الا سریا که تازه به محل ما اومده بود و 5-6 سالی از من بزرگتر بود و اتفاقا پا به ما بود. با صدای زنگ دوچرخه طوفان چشم از سریایی که با حرفای بیبی تاج ریسته میرفت گرفتم و تره های تو دستم و 2 نیم کردم.
و دویدم سمتش. جعبه شیرینی تو دستش بود و چند شاخه گل داوودی روی جعبه. با پام در رو هل دادم. چه خبر آقا طوفان؟ ناپرهیزی کردی؟ با خنده وارد حیاط شد. میون خنده نگاهم میخ کیک کوچولویی تو دستش شد. 3 آذر ماه سال 51 بود. در حالی که یه شلوار راه نخی و یه بلوز آستین بلند گشاد تنم بود و موهام پشت سرم جمع شده بود، روبروی مرد جوونی که هیچ رابطه خونی و غیر خونی باهاش نداشتم وایساده بودم. و کیک تولدم تو دستش بود. این چندمین بار بود که کسی واسم جشن تولد میگرفت. یا اصلا این چندمین باری بود که کسی این روز رو به خاطر داشت. اولین بار. طوفان اولین کسی بود که اینجوری سرمست و خوشحال یک کیک آماده تو دستش گرفته بود با چند تا شاخه گل داوودی تا تولد منو جشن بگیره. تو از کجا یادت بود طوفان؟ وقتی حتی خودمم یادم رفته این روزو. لبخند با نمکی زد و دست گل داوودی رو سمتم گرفت. همیشه آرزوم بود یکی باشه تاریخ تولدشو یادم نره و براش جشن بگیرم و چشماش اینجوری برق بزنه. بغض کرده دست گل ازش گرفتم و نگاش کردم. چند شاخه گل داوودی، عین خودش ساده و بی‌ریا. اونم درست زمانی که همه اطرافیانم فراموشم کرده بودن. زبونم بند اومده طوفان. نمیدونم چجوری تشکر کنم. این روزا اگه تو نبودی من دیق میکردم. با لبخند لب ایوون نشست و تک شمع باریکی روی کیک گذاشت و با کبریت توی جیبش روشن کرد. بدو بیا، نمیخواد تشکر کنی. جاشی آرزو کن. کنارش نشستم و زل زدم به شمع زردرنگی روی کیک که قطره قطره آب میشد. یالا تهمینه، الان آب میشه. هول زده تو دلم آرزو کردم و شمع فوت کردم. چه آرزویی کردی؟ از پس دود خاموش شدن شمع تولدم نگاش کردم. صورت معصومش رو ستیغ کرده بود و مستطیلی فکش بیشتر تو چشم میزد. عمه طلعت میگفت اینجور آدما یه دنده و لجبازن. چطور تا الان همچین اخلاقی ازش ندیده بودم؟ خجالت زده لبخند زدم. آرزو کردم بتونم برگردم سر درسم و طبیب بشم. لبخندی زد و دکمه پیراهنش رو باز کرد و از توش یه بسته کادو پیچ شده بیرون آورد. خیلی گشتم تا پیداش کنم واسط. باز کن ببین خوشت میاد. سوق زده بسته کاغذ پیچ شده رو باز کردم و چشمم که به گوشی تبی افتاد بغض کلمو گرفت. طوفان منو از خودمم بهتر میشناخت. طوفان این خیلی گرونه. خندید. جاش به هم ریاضی یاد بده، به خدا هیچی تو این کله‌ای پوکم نمیره. سورکی خندیدم تا بغضم سروا نکنه و گوشی رو دور گردنم انداختم. ببین چقدر بهت میاد. در حالی که حاله اشک چشمامو پوشونده بود نگاش کردم. طوفان میشه یه خواهشی ازت بکنم؟ شاید خودخواهانه باشه ولی خب. منتظر چه سوخته بود بهم و من خجل ادامه دادم. میشه همیشه همینجوری بمونی؟ من روزای سختی رو گذروندم و تو همش کنارم بودی. انگار به حضورت عادت کردم. اگه تو هم یه روز این جواد بی خیالم بشی. انگشتشو جلوی دهنم گذاشت. تهمینه، من جز تو کسی رو ندارم. جای اینکه از این حرفش خوشحال بشم غم تلمبار شد رو دلم. من و طوفان خیلی بیکس بودیم و انگار تو تنهایی و بیکسی سعی داشتیم از هم پیشی بگیریم. با صدای جیغ ثریا نتونستم جواب طوفانو بدم و ترسیده دویدم سمت کوچه. تمام همسایه ها دورش جمع شده بودن و صدای همهمه و شلوغ بازیاشون نمیذاشت بفهمم چی شده. هول زده 2 زنی رو که بالا سرش نشسته بودن کنار زدم و چشمم که به خیسی دور بدنش افتاد ترس برم داشت. چند هفته‌ای به وقت زایمانش مونده بود و معلوم بود اتفاقی افتاده و از هول و نگرانی کیسه آبش پاره شده. به زور تا خونش بردیمش و از همسایه‌ها خواستم تا بساط زایمانش رو آماده کنن. ثریا درد داشت و یه بند جیغ میزد. میدونستم که 2 بچه قبلیش زنده به دنیا نیومدن و همین ترسمو بیشتر میکرد. وقتی میونه پاهاش نشستم و ازش خواستم تمام تلاششو بکنه، نگاه ترسیده و صورت رنگ پریدش پرتم کرد تو گذشته‌های نچندان دور. روزی که تو روستا زمرد رو به دنیا آوردم و جواهر معصومانه نگام میکرد. با یادآوری اون روز نگرانی و ترسم بیشتر شد و دستام شروع کرد به لرزیدن. خونه شلوغ بود و هر کسی یه چیزی میگفت. دلهره عمونمو بریده بود و از خدا میخواستم کمکم کنه. صورت ثریا خیس عرق بود و رنگش پریده. سر بچه رو که دیدم سوق زده نگاش کردم. ثریا جان چیزی نمونده، فقط یه کمه دیگه. اما ثریا ترسیده بود و توانش تحلیل رفته بود. ازش خواهش کردم خودشو از تب و تاب نندازه ولی بیفایده بود. ثریا که از حال رفت شروع کردم به گریه کردن. بیش از حد ترسیده بودم و نیاز به کمک و آرامش داشتم. کاش مادرم کنارم بود و یه کاری میکرد. یاد روزی افتادم که مادرم میونه اون همهمه و شلوغی شکوفه رو دنیا آورد. نفس عمیقی کشیدم و داد زدم.
یکی یه چاقوی تیز به هم برسونه. طولی نکشید که بیبی تاج یه چاقو گذاشت کف دستم و با یه کاسه آب بالا سر ثریا نشست تا به هوشش بیاره. زیر لب بسم اللهی گفتم و به خودش توکل کردم. بعد تیزی چاقو رو کنار سر نوزاد گذاشتم و برش ریزی به تن ثریا دادم تا سر نوزاد آزاد بشه. با یه دستم بچه رو نگه داشتم و با دست دیگم شکم ثریا رو فشار دادم. سنگینی تنش که افتاد کف دستم ترسید تو بغلم گرفتمش. امید نداشتم به زنده بودنش و تمام زنای اطرافم میدونستن این سومین شکم ثریا بوده و این خودم دلنگرون بودن. نوزاد کبود شده رو سر و ته کردم و چند تا ضربه به پشتش زدم ولی صدایی ازش در نیومد. ترسیده بودم. چشم 10 نفر به هم بود و همه قصه حال ثریا رو میخوردن. نوزاد غرق خون بود و چشماش بسته و هیچ حرکتی نداشت. نمیخواستم باور کنم مرده. بی هوا یاد هدیه طوفان افتادم. هنوز دور گردنم بود. با دست لرزونم روی گوشم گذاشتمش و گوشی رو به سینه نوزاد چسبوندم. قلب کوچیکش میزد. هرچند ضعیف ولی میزد. لب به دندون گرفتم و دوباره سر و تهش کردم و اونقدر پشتش زدم تا راه نفس کشیدنش باز شد و صدای گریه‌هاش کل اتاقو پر کرد. دختر بود. یه دختر سفید با موهای مشکی و صدای جیغ جیغو. بیبی تاج نوزاد ازم گرفت. انگار باری از رو دوشم برداشته شد. با دستای خونی زانوهامو بغل کردم و شروع کردم به گریه کردن. گریم از ذوق بود یا ترس و خستگی نمیدونم ولی بند نمی اومد. بیبی ضربه‌ای به بازوم زد. تحمین ننه. پاشو زن بیچاره همینجور ازش خون میره. پاشو به دادش برس. تو سرت میشه چطوری؟ نگاهم میخ ثریا شد که هنوز بیهوش بود و دور و برش حاله‌ای از خون و گنداب گرفته. با پاش دست صورتمو پاک کردم و دویدم سمت حیاط. طوفان بیچاره هنوز توی کوچه وایساده بود و وقتی منو با اون سر و بزدی ترسیده دوید سمتم. نگاهم که بهش افتاد گریم شدت گرفت و میونه گریه نالیدم. طوفان به کمکت نیاز دارم. برو از داروخانه نخ بخیه و سوزن بگیر. بی حرف دوید سمت خونه تا دوچرخش رو برداره و من برگشتم کنار ثریا. بیبی تاج کنارش نشسته بود و سعی میکرد یه جوری بچه رو زیر سینش بذاره که بتونه سیر بشه. بوی آرد تفت خورده که پیچید تو خونه دلهورم بیشتر شد. همه انتظار داشتن ثریا به هوش بیاد و اگه من موفق نمیشدم حتما از چشم من میدیدن. طولی نکشید که پسر بچه‌ای 4-5 ساله دوید تو اتاق و پاکتی دست مادرش داد. انگار که عجیب شده ی طوفان بود و نخ بخیه رو آورده بود. نفهمیدم چطور با دستای لرزون پارگیشو بخیه زدم و کنارش نشستم. کاری اصلا بر نمی اومد جز انتظار. هر کس یه چیزی میگفت و من کلافه از این شلوغی چشمامو رو هم گذاشتم. بیبی تاج قربون صدقم میرفت و میگفت من مطمئنم این زن زنده میمونه. دلم میخواست بگم خدا از دهنت بشنوه. یادم نیست چقدر طول کشید تا ثریا به هوش بیاد ولی اون قدری بود که از ترس دل و رودم به هم پیش میخورد و حالم خراب شده بود. دست سردش تو دستم بود که چشمای بیرمقش رو باز کرد. بیبی سوق زده کل کشید و پشت بندش بقیه همسایه ها. بچه بیچاره که تازه چشم رو هم گذاشته بود از خواب پرید و شروع کرد به گریه. میونه گریه خندیدم و بچه رو روی سینش گذاشتم. ثریا دختره، یه دختر سالم و سرحال. چشماش برقی زد و قطره اشکی چکید روی گونش. مطمئنم اگه تو نبودی این یکی هم زنده نمیمون تهمینه. سورکی لبخند زدم و بیبی دست زمختشو کشید رو سرم. 1000 الله اکبر بهت ننه. من میدونستم تو خیلی سرت میشه. ثریا که با چشمای خیس سرگرم شیر دادم به بچه‌ش شد، یکی از زنای همسایه منو کشید که گوشه. تهمینه جون، میدونی که زن بیچاره بعد از 3 تا شکم زاییدن این بچه رو خدا بهش داده. ولی خب الان اوضاع خوب نیست. میترسم بازم اتفاقی بیفته. یه وقت حالش بد نشه. مهتاب بود، زن احمد آقا که توی شربانی کار میکرد. گیج و گنگ نگاش کردم که سرشو نزدیک گوشم کرد. احمد آقا میگه شوهر ثریا رفته تو کار خلاف. امروزم از ساواک اومده بودم پیش که ثریا هول کرد. میگه بازم میان سراغش. ثریا و بچه نباید تو این خونه بمونن. خونه ما که خطر داره. به بقیه هم نمیشه اعتماد کرد. اگه راه داره ببرشون خونه ماه منیر. هول زده سری تکون دادم و قول دادم شب نشده ثریا و بچه‌شو ببرم خونه ماهی. روز سختی رو پشت سر گذاشته بودم و با اینکه دلم می‌خواست برگردم خونه و یه گوشه دراز بکشم، کنار ثریا موندم. جز من و بیبی و مهتاب کس دیگه‌ای نمونده بود. بچه که خوابید، مهتاب ماجرا رو واسه ثریا تعریف کرد. اینکه این خونه امن نیست و باید به خونه ما پناه ببره. ثریا عاشق مرتضی بود و بیقرار برگشتن شوهرش، ولی به خاطر بچه قبول کرد با هم بیاد. وقتی به کمک بیبی و مهتاب بردیمشون خونه، بوی دم پختک گوجه کل خونه رو برداشته بود.
گیج دور و برم و نگاه کردم. ماهی رو تخت دراز کشیده بود و طوفان کفگیر به دست وسط راهرو وایساده بود. حضور وقت و بی وقت طوفان توی اون خونه واسه اهل محل عجیب بود، ولی کسی چیزی نمیگفت. علل خصوص بعد از دنیا آمدن دختر ثریا که اجر و قرب دیگه‌ای میون اهالی محل پیدا کرده بودم. بیبی در حالی که نگاهش میخه طوفان بود لب زد: خدا آخر عاقبتتو بخیر کنه ننه. من میگم زودتر عروسی بگیری، خوب نیست پنبه و آتیش کنار هم باشن. طول کشید تا بفهمم منظورش چی بوده و طوفان چرا از خجالت و خنده کبود شده. خجالت زده لب به دندون گرفتم و قبل از همه وارد خونه شدم. وقتی طوفان داشت با خنده و لودگی بیبی رو مجاب میکرد که میشه پنبه رو بی خطر کنار آتیش نگه داشت، من توی اتاق خودم رخت خوابی واسه ثریا و دخترش پهن کردم. ماهی بیدار بود و گیج و گنگ نگامون میکرد. کنارش نشستم. ماهی جان، چند وقت مهمون داریم. ببخش که بی اجازت مهمون آوردم. نگاهش به در اتاقم بود. خاله عفت اومده؟ آره، خاله عفت بود و دخترش. ما تو مبهوت نگاش کردم. این که ماهی بیتاش که همسایه چندین و چند سالش بود و نمیشناخت خبر خوبی نبود. اون شب بیتاش تا طوفان رو از خونه بیرون نکرد خیالش راحت نشد و برنگشت خونه خودش. آخر شب وقتی تا دم در واسه بدرقش رفتم مهربون نگام کرد. ننه، هزار الله اکبر بهت. عین پنجه آفتاب میمونی. از هر انگشتتم که یه هنر میباره. ولی خب اونم یه مرده. چشمم کف پاش، خوش بر و رو و خوش زبونم هست. از چنگ درش میارن کمتر بهونه بیار تا بتونه سوراسات عروسیتون رو بپا کنه و راحت بشین. دست باچه و گیج لب زدم. چشم بیبی جان، حتما. سرم و بوسید و ثریا رو سپرد بهم و رفت. خسته و کلافه بودم و حرفای بیبی کلافه ترم کرده بود. این که اهل محل خیال میکردم من نامزد طوفانم و منتظر سوراسات عروسیمون بودم اصلا اتفاق خوشایندی نبود. با صدای گریه بچه پاتون کردم سمت اتاق ثریا و ثریا رو دیدم که با چشم گریون سعی داره آرومش کنه. کنارش نشستم و کمکش کردم بچه رو زیر سینش بگیره. چرا گریه میکنی ثریا جان؟ اینقدر قصه بخوری شیرت خشک میشه. این طفل معصوم گناه داره. همونجور که با یه دستش بچه رو گرفته بود با دست دیگه‌اش اشکشو پاک کرد. بمیرم براش. بخت و اقبالشم عین خودم کوتاهه. نیومده بدبختی‌ها شروع شد. دلم هم نمیاد بگم خیر نبینی مرتضی که آوارم کردی. دستشو تو دستم گرفتم. چرا ثریا جان؟ مگه چی کار کرده؟ مهتاب میگفت خلاف کرده، ولی اصلا به قیافه آقا مرتضی نمیخوره این حرفا. یه باره کل صورتشو غم گرفت. مرتضی اصلا آدم بدی نبود. یعنی هنوزم نیست. نمیدونم کدوم از خدا بی خبری از راه به درش کرده. یه مدت دیدم حرفای عجیب غریب میزنه و پشت شاه و دار و دستش بد میگه. از آزادی و زندگی آروم میگه. اوایل سرم نمیشد این حرفاش یعنی چی. این اواخر اوضاعش خرابتر شده بود. شبا تا صبح بیدار میموند و اعلامیه مینوشت. گاهی وقتا هفته بار خونه نمیومد و هر وقت اعتراض میکردم میگفت یکم دیگه صبر کنی تموم میشه همه چی. 4 روز پیش پیشونیمو بوسید و رفت. به خدا همون وقتی که میرفت یه حس شومی افتاده بود به جونم. همون موقع فهمیدم دیگه بر نمیگرده. بغض اجازه نداد ادامه بده و شروع کرد به گریه کردن. این چه حرفیه ثریا؟ هنوز که چیزی نشده. من دلم قرصه که آقا مرتضی برمیگرده. مغموم نگام کرد. تو که نبودی ببینی اون بی‌مروت‌ها وقتی اومدم ببرنش چه هرسی تو چشماشون بود. به خدا سردی لوله هفتیرشو هنوز روی شکمم حس میکنم. از ترس حرفای ثریا عرق سرد نشست رو تیره کمرم. منو منی کردم. تو نمیخواد قصه اونو بخوری. این بچه بیشتر از مرتضی بهت نیاز داره. اون مرد بالغه. بلده از پس خودش بر بیاد. تا جایی هم که من از اهل محل شنیدم میدونم پشتش حسابی گرمه. مظلومانه نگام کرد. تو رو خدا راست میگی تهمینه؟ الکی چشمامو باز و بسته کردم. آره، خیال تخت. بده تا بچه رو بذارم تو رخت خوابش. خودت هم استراحت کن. فردا بازم حرف میزنیم. تو رخت خوابم دراز کشیدم و پلکامو رو هم گذاشتم. صدای نفسای منظم ثریا و خسخس سینه نوزاد که احتمال میدادم حین زایمان کمی خون وارد گلو شده به هم آرامش میداد. بعد از مدت‌ها احساس میکردم آدم به درد بخوریم و کاری ازم ساخت است. این که تونسته بودم جون 2 انسان رو نجات بدم چیزی بود که اون روزا عجیب بهش نیاز داشتم. عین امید و دلخوشی که یهو تابید به زندگیم و حالمو از این رو به اون رو کرد. و من از پا قدم دختر ثریا میدیدم. یه هفته از دنیا آمدنش میگذشت و همچنان خبری از مرتضی نبود. مهتاب میگفت از پنجره مطبخش کشیک میده و میبینه که روزی چند بار ساواک میاد در خونشون. توی اون بحبوحه این که حس میکردم
ماهی داره حافظش رو از دست میده، قوس بالا قوس بود. گاهی که دختر ثریا رو میدید خیال میکرد نوزادی مهریه و ازم میخواست ببرم تا شیرش بده. گاهی هم نیمه شبا سعی میکرد از رخت خوابش بیرون بیاد و حاضر بشه و بره کافه. انگار که ذهنش تو خاطرات سال اول زندگی مشترکشون گیر کرده بود. طوفان کماکان عین سابق بهم سر میزد و گاهی به جونم غر میزد که خودم رو توی خطر انداختم. دلتنگ جواد و مهری بودم و با اینکه از بی‌مهری عجیبشون دلم گرفته بود، غرورم رو زیر پا گذاشتم و از طوفان خواستم بره سر وقتشون و ازشون واسم خبر بیاره. یادم درست 12 آذر ماه بود. به زور قرص و دوا ماهی رو خوابونده بودم و دختر ثریا رو پام خواب بود. غمزده نگاش کردم. عین تموم این چند وقت گوشه ناخنش رو به دندون گرفته بود و پاهاشو تکون میداد. ثریا جان، بس تو رو خدا، چرا با خودت همچین میکنی؟ یه دفعه سرشو بلند کرد و زور زد تو چشمام. تهمینه، نکنه تا الان کشته باشنش. مرتضی میدونست من پا به ماهم. اگه زنده بود همینجوری ولم نمیکرد به امون خدا. هرسی نفسمو بیرون دادم. دختر خوب، یکم این عقل تو به کار بنداز. اگه کشته بودنش که هر روز خدا پا نمیشدن بیان دم خونش. این یعنی دارن دنبالش میگردن. کمی فکر کرد و دست از جویدن گوشه ناخنش کشید. خب پس چرا نمیاد؟ اون جونش در میره واسه این بچه. پس چرا نمیاد واسه سجل بگیره؟ نگاش کردم. عزیز من، قربونت برم. یکم آروم باش. درسته، بهت حق میدم نگران باشی. خب الان ساواک دنبالشه، نمیتونه خطر کنه و بیا تو این محل. مهتاب میگه روزی 3 نوبه میان دم خونتون. حتی طوفان میگه یه موتوری مشکوک دائم تو کوچه تاب میخوره. با شنیدن حرفام دوباره شروع کرده گریه کردن و من کلافه نفسمو بیرون دادم. حواس پرتی ماهی و بیقراری ثریا و مراقبت از یه نوزاد و دلتنگی واسه جواد امونمو بریده بود. با صدای زنگ در حیاط چشم از ثریا گرفتم و بچه رو سر جاش خوابوندم و دویدم سمت در. این مدت با شنیدن صدای زنگ در قلبم از جا کنده میشد و نهیب اتفاقای بد رو بهم میداد. با دیدن طوفان پشت در گل از گلم شکفت. خوش خبر باشی. دیدیشون؟ خندید. اجازه هست بیام تو؟ یا میخوای همینجا وسط کوچه جلو چشم ساواکی‌ها اطلاعات بهت بدم؟ ترسیده دو طرف کوچه رو نگاه کردم. یه موتور قرمز کمی جلوتر وایساده بود. رنگ از رخم پرید و طوفانو کشیدم تو حیاط. ای خدا، کی میخوان دست از سرش بردارن؟ لب ایوون نشست و کفش و جورابشو از پاش در آورد. اینا تا گیرش نیارن و یه گلوله تو مخش خالی نکنن کوتاه نمیان. کم خبتی که نکرده. علیه شاهنشاه اعلامیه داده. با چشم به پنجره اتاق اشاره کردم تا حواسش به حرف زدنش باشه. خودشو جمع جور کرد و لب و لوچش آویزون شد. راستی خبر بد دارم واسط. بی هوا بند دلم پاره شد. یا امام غریب، چی شده؟ مکسی کرد و سر تأسفی تکون داد. از چند وقت دیگه یه نفری هست که هر کاری کنه تو جاش فوش میخوری. زبونم از ترس بند اومده بود و مخم به جای قد نمیداد. گیج نگاش کردم. چی میگی طوفان؟ درست حرف بزن، دق مرگ شدم. لبخند شیطون روی لبش بیشتر کش اومد. داری عمه میشی. مهری 4 ماه آبستنه. ما تو مبهوت نگاش کردم. تو رو خدا راست میگی طوفان؟ سری تکون داد. به خدا. جواد گفت زیاد حال روحی زنش خوب نیست. یعنی انگار بچه رو نمیخواسته و جواد واسه همین دائما چسبیده تنگ دلش که مبادا دست با خطا کنه. چشممو رو هم فشار دادم تا مهری رو با شکم بر قلم بیده در حالی که جواد این پروانه دورش میگرده تصور کنم. روزگارش درست شبیه رویاهام بود. با اینکه طوفان میگفت حال روحیش خوب نیست، ولی به نظرم مهری خودش داشت زیادی سخت میگرفت. کودکی من و مهری فرق چندانی با هم نداشت و اون به نظرم زیاده خواه بود که اینجوری جبهه گرفته بود واسه عادل و مادرش. نفس عمیقی که بی‌شباهت به آه نبود کشیدم. خوشحال شدم که این بی‌مهریشون واسه اتفاقای بد نیست و دلشون خوشه. طوفان مغموم نگام کرد. انگار که دردمو تا مغز و استخونش حس می‌کرد. پا شدم تا به بهونه آوردن عصرونه نم اشک حسرت تو نگاهمو ازش قایم کنم. تهمینه. میونه راه وایسادم و بی حرف نگاش کردم. تو اولین زنی هستی که میبینم اینقدر قویه. تک و تنها با یه درد بزرگ که دم به دقیقه چشماتو تر میکنه. خوب تونستی رو پاهات وایسی. اون بچه و مادرش. میدونی که جونشون مدیون تو هن؟ به والله که خیلی بغض نذاشت ادامه این حرفشو بگه و من سراپا گوش بودم واسه شنیدن حرفاش. طوفان منو بلد بود و میدونست چجوری دردمو درمون کنه. بغض چنبر انداخت به گلوم و رو ازش گرفتم.
اون نمیدونست که خودش چه نقش عمیقی تو محکم بودن من داره. نقشی که حتی جوادم اون روزا نتونسته بود واسم بازی کنه. طوفان با بودنش، با حرفا و رفتاراش، خواسته یا ناخواسته بهم یاد میداد سر پا باشم. شاید اگه اون نبود، درست همون روزی که مهری جفت پاهاشو کرده بود توی کفش که نمیخواد دیگه پاشو تو خونه پدریش بذاره و جواد مستاصل نگاه میکرد، دق میکردم از غصه و اونقدر یه گوشه میشستم تا بمیرم. بودن و موندنش یه جور عجیبی واسم ارزش داشت، ولی من عین اون بلد نبودم حرف دلمو قشنگ و شیرین به زبون بیارم. من هیچ وقت تو زندگیم یاد نگرفتم حال بد و خوب دیگرونو بلد باشم و با زبونم بشم مرهم دردشون. آقام که سالی 3-4 بار به زور با هم کلام میشد و مادرم اونقدر سرد و خشک بود که چیزی به عنوان ابراز محبت به دیگران ازش یاد نگرفتم. منم هم پای مهری چه بسا بیشتر حق داشتم بشینم عصا بگیرم واسه زندگی. ولی خب من کسی رو نداشتم که این جواد پروانه بشه و دورم بگرده، که من واسش غیر و غمیش بیام و قهر کنم واسه بچه‌ای که واسه خیلی از همجنسام یه رویای محال بود. منم قد مهری از این زندگی بی مهری دیده بودم و عذاب کشیده بودم. منم قد اون از سردی رفتار پدر و مادرم آسیب دیده بودم و شاید همین بود که بلد نبودم چجوری زندگیمو تو چنگم بگیرم و نذارم چند تا زن واسه منافع خودشون نابودم کنن. ولی مهری برعکس من خوب یاد گرفته بود زن باشه، سرنگ باشه و زندگیشو تو چنگش بگیره و جوادی که از همون قماش آدما بود و به راه درست بکشونه. طلب من چند برابر بیشتر از طلب مهری از این زمونه بود. من زندگی، خونوادم، شوهرم، زنانگیمو به این روزگار باخته بودم و تنها درد مهری نبود عشق میون پدر و مادرش بود. حسادت نمی کردم بهش، ولی رفتارش واسم عجیب بود و غیر قابل درک. اگرم کسی این وسط باید به پای باختش میشست و زانوی غم بغل میگرفت، اون من بودم. من بودم که باید میشستم یه گوشه و زار میزدم به حال روزگارم. اما شاید چون کسی رو نداشتم که غمخوارم بشه، دست کشیدم از عزا گرفتن واسه از دست رفته هام. شاید اگه منم عین مهری کسی رو داشتم که نازم و خریدار باشه و دست نوازش رو سرم بکشه، سر پا نمی شدم و سالهای سال سیاه پوش آرزوهام میموندم. ولی نبود اون کسی که دورم بگرده و من ناز بفروشم بهش و همین بی کسی باعث شد به هر جون کندنی شده سر پا بشم و راه بیفتم سمت هدفی که کم واسش بدبختی نکشیده بودم. همون روزی که طوفان خبر آبستنی پرناز و غمزه مهری رو واسم آورد، فهمیدم خیلی تنها تر از اون چیزیم که میشد فکرشو کرد و جز خودم کسی نیست که بخواد دستمو بگیره و کمکم کنه. واسش عصرونه حاضر کردم. یه سینی پلاستیکی برداشتم و کمی خرما و چای و پنیر توش گذاشتم. ماهی خواب بود و ثریا عین همیشه زانوی غم بغل گرفته بود. برگشتم توی ایوون و کنارش نشستم. صورت مهربونش و غم گرفته بود. حس کردم از اینکه جوابی به حرفش ندادم اصلا دلخور شده. تمام مدتی که توی مطبخ داشتم بساط عصرونه را آماده می‌کردم بهش فکر کرده بودم. اینکه چی باید بگم؟ چجوری بهش بگم اگه نبود منم نبودم؟ چجوری حرف بزنم که وقتی صدامو میشنوه دلش آروم بگیره و غم از چشماش بره؟ همون کاری که اون در حقم میکرد. لقمه واسش درست کردم و سمتش گرفتم. فرش باشی. از مدرسه چه خبر؟ زور زده بود تو چشمام. انگار که میخواست از تو نگاهم حرفای ناگفتم و بخونه. دست باچه چشم ازش گرفتم و منو من کردم. طوفان، خودت خوب میدونی زندگی منم کم از زندگی مهری نداره. یعنی هیچ وقت یاد نگرفتم چجوری به کسی محبت کنم. اصلا تو اون خونه محبت کردن به آدما، مخصوصا یه آدم غریبه، معنی نداشت. صورتش که چین برداشت فهمیدم حرفم زیادی به مزاقش خوش نیومده. دست باچه تکونی خوردم. منظورم از غریبه اینه که هیچ نسبتی با هم نداریم. یعنی میخوام بگم زبونم در مقابلش عاجز بود. هر کاری میکردم نمیتونستم حرف دلمو بزنم و نگاه میخ شدهش بیشتر هولم میکرد. لبای خشکمو با زبون تر کردم. طوفان، من روزای سختی رو گذروندم. اگه تو نبودی، اگه تنها تر از این بودم، به خدا دوام نمی آوردم. خنده‌ای کمجونی روی لباش نشست و برق اشک تو چشماش چنگ زد به دلم. میدونی چی تلخترش میکنه؟ اینو گفت و چشم ازم گرفت. اینه که من میدونم حتی اگه منم نبودم باز تو دوام می آوردی. عین من که تک و تنها دوام آوردم. اصلا خدا ماها رو ساخته که تو بدترین شرایط دوام بیاریم. من مطمئنم حتی اگه منم نبودم تو یه راهی واسه سرپا شدن پیدا میکردی. ولی خب حالا با صدای زنگ در حیاط حرفش نصفه موند و تموم فکر من گیر کرد به ادامه حرفاش.
در حالی که دلم پی حرفاش بود، به اجبار از کنارش بلند شدم و راه افتادم سمت در. پیرزن خمیده‌ای سینی به دست روبرون وایساده بود. سعی کردم از میون مثلثی چادر سیاه کهنه‌اش چهره‌شو شناسایی کنم، اما اونقدر تنگ حجابشو چسبیده بود که موفق نشدم. نگاهم به 2 کاسه گل سرخ نظریه توی سینیش بود که صدای عجیبش به گوشم خورد. ننه، نظریه آوردم بردار. کمرم خوش شد. چند تا کوچه راه اومدم. مشکوک نگاش کردم که مثلثی چادرش رو باز سر کرد تا بتونم ببینمش. با دیدن مرتضی شوهر ثریا زیر اون چادر رنگی کهنه، رنگ از رخم پرید. و قبل از اینکه چیزی بگم خودش پچ کرد. آروم دعوتم کن تو خونه، دور و برتم نگاه نکن. دستام از ترس میلرزید و مردمک چشمام ازم نافرمانی میکردن و سعی داشتم بچرخن سمت موتور سوار ساواکی که چند متر بالاتر وایساده بود و من سنگینی نگاهش رو حس میکردم. دست سرد و لرزونم و پشت کمر خمیدش گذاشتم. بیا تو خاله. بچه‌ها چطورن؟ لنگون و لرزون وارد حیاط شد و من هول زده در و پشت سرش به هم کوبیدم. طوفان از دیدن پیرزنی غریبه وسط حیاط خونه شوکه شده بود و مرتضی که بی هوا چادرش رو انداخت رو شونه‌هاش و پا تند کرد سمت ساختمون، دهنش واموند و ترسیده نگام کرد. این کیه دیگه؟ دستمو جلو دهنم گرفتم. بیا بریم تو. پشت بند مرتضی من و طوفانم وارد خونه شدیم و من هول زده تمام پرده ها رو کشیدم. ثریا با دیدن شوهرش عین ابر بهاری گریه می‌کرد و من هنوز از ترس موقعیت پیش اومده دست و پاهام می‌لرزید و طوفان که فهمیده بود مرد مهمون همون مجرم فراریه چپ چپ نگام می‌کرد. مرتضی خوب که ثریا رو در آغوش کشید رفت سراغ دخترش. بچه رو به سینه‌اش چسبوند و قدردان نگام کرد. بیبی گفت چقدر زحمت کشیدین. نمیدونم به چه زبونی ازتون تشکر کنم. خجالت زده سرمو زیر انداختم و آروم گفتم وظیفه‌ام بود. طوفان نگران اوضاع بود و اینو از تو نگاهش میشد فهمید. چینی به ابروهاش داد و کنار مرتضی نشست. آخه مرد حسابی، حیف این زندگی نبود که گذاشتیش کنار و دویدی دنبال این سیاسی بازی‌ها. مرتضی اخماشو در هم کرد. سیاسی بازی؟ من واسه آینده همین بچه و بچه‌های دیگه دارم می‌جنگم که پس فردا توف نکنه تو صورتمو بگه چرا وقتی مملکتتو چپاول می‌کردن دست رو دست گذاشتی. طوفان ناامید دستی لای موهاش کشید. شنیده بودم مخ امثال شما رو با یه مشوار آزادی خواهان شستشو میدن، ولی فکرشم نمی‌کردم به این شدت باشه. مرتضی این آدمی که رهبری یه حزب آزادی خواه به دوش بکشه بادی به قبقب انداخت و عاقلاً در سفیهانه نگاش کرد. امثال شما عادت کردین که پشت دیوار خونه هاتون سنگر بگیرین و الکی وجود زن و بچه رو بهانه کنین و سرپوش بذارین رو ترستون. اگه همه بخوان عین شما فکر کنن که کلامون پس معرکه است، هیچ میدونین روستاهای اطراف همین تهران خودمون چند تا خانواده از گشنگی میمیرن، ولی اینا دارن اموال ما رو میفرستن واسه آمریکا و انگلیس. مگه خونه بچه من چه رنگیه؟ طوفان با دهن نیمه باز نگاش میکرد و مرتضی بی‌وقفه رجز میخوند و حاضر نبود هیچ جور از منبرش با این بیاد. حال طوفان و نگاه تأسف‌بارش رو میفهمیدم. آدما قدر چیزایی که ندارن و بهتر میدونن. طوفان یه عمر در حسرت خانواده بود و درک این مسئله که یه مرد واسه خاطر انقلاب از زن و بچهش بگذره واسهش غیر ممکن بود. طوفانو میفهمیدم چون رنگ حسرتش رنگ نداشته هم بود. منم عین اون حسرت یه خانواده رو داشتم و حرفای صدمنیغاز مرتضی واسم قد پشیزیم ارزش نداشت. مرتضی اونقدر پرشونگی کرد تا از نفس افتاد و ثریا با صورت خیس دستشو گرفت. تو رو خدا بس کن مرد. تو کی میخوای از این کارا کنی؟ الان دیگه تو واسه خودت نیستی. این بچه بهت نیاز داره. لبخند پرغروری زد و زیر چشمی نگاهی به طوفان انداخت. این بچه که هیچی. تمام بچه‌های مملکت به ما نیاز دارن. اومدم ببرمتون یه جای امن، ولی خب یکم صبر و تحمل نیازه. میدونی که تحت نظریم. نمیشه الان با خودم ببرمتون. الان من میرم و یه نشونی میدم بهت. شب که شد سر ساعت 8 بیا اونجا. فقط ثریا، اونا نباید بفهمن بچه داری. چون اون بی پدرها میدونستن زن من آبستنه. ممکنه بلایی سر تو بیارن. ترسیده چش دوخته بودم به لباشو. چیزی از حرفاش سرم نمیشد. طوفان با اخم نگاش میکرد و من میدونستم دلش میخواد سر به تن اینجور آدما نباشه. مرتضی بعد از چند بار توضیح دادن بهمون فهموند که باید دخترش رو توی یه سبد مخفی کنیم و ثریا با رخت و لباسی متفاوت راه بیفته سمت نشونی که توی کاغذ واسش نوشته بود. لحظه آخری که مرتضی دوباره داشت چادر سر میکرد شنیدم که زیر گوش ثریا پش زد. اگه خدایی نکرده گیر افتادی
لام تا کام حرف نزن و کاغذی که بهت دادم و تو اولین فرصت قورت بده. با حسده نگاش کردم. چطور دلش می اومد با خانواده‌اش این کارو بکنه. مرتضی چادرش رو روی سرش انداخت و سینی رو از دستم گرفت. ممنونم که تا الان هواشونو داشتی. زورکی لبخندی زدم و نمیتونستم درکش کنم. اون بچه بزرگترین و در عین حال محال‌ترین آرزوی من بود. همون بچه‌ای که قرار بود رأس ساعت 8 شب بذارمش تو سبد و بفرستمش تو دل شیر. حالم خراب بود و حال طوفان از من خرابتر. درو که پشت سر مرتضی بست، زیر لب ناسزایی نثارش کرد. مردک بیعقل، تو رو خدا ببین چه بی‌لیاقتایی بابا میشن. کف دستام که از ترس کیسه عرق شده بود رو با بلوزم خوش کردم. باور آدما تو زندگیشون خیلی اثر داره طوفان. اون باورش این که باید همه چیزشو فدای آرمانهاش کنه. عصبی و کلافه قدمی به سمتم برداشت. مرد شور خودشو، باورش و آرمانشو یه جا ببره. آدم وقتی صاحب خانواده میشه باید بدونه دیگه فقط مال خودش نیست. از هرس خوردنش خندم گرفت. آروم باش طوفان، ثریا میشنوه. چته آخه؟ کلافه نفسشو بیرون داد. زن بیچاره. اون شب طوفان خونمون تا کمکم کنه. دل کندن از بچه‌ای که خودم دنیاش آورده بودم و چندین روز سر خشکش کرده بودم کار سختی بود. انگار که خدا توی طالعم نوشته بود با اشک و دلخوری از تمام بچه‌هایی که دنیا میارم دل بکنم. اون از سمرد، اینم از دختر ثریا. صورت ظریف و سفیدشو بوسیدم و پارچه قنداق رو دورش بستم. اونقدر بچه آرومی بود که یادم نمیومد آخرین باری که صدای گریه‌هاشو شنیدم کی بود. ثریا هم دلهره داشت و هم خوشحال بود. خوشحال بود که داره از بلا تکلیفی راحت میشه. بغلم گرفت و بغض کرد. میدونی که چقدر ازت ممنونم. تو زندگی من و دخترم رو نجات دادی تهمینه. دلم به حالش سوخت. زن زیبایی بود. علل خصوص چشمایی کشیده و درشتش. ولی به قول خانم جون اقبال آدم باید قشنگ باشه. صورت خوشگل به چه کاری میاد؟ دستی به صورت گندمگونش کشیدم. مواظب خودت و دخترت باش ثریا. وقتی با قدمای لرزون از خونه میرفت به زور بغضم رو کنترل کردم. نگاهم به کت و دامن خوش دوخت سبز رنگ تو تنش بود که از میونه لباسام واسش انتخاب کرده بودم. واسش تنگ بود و از پهلو و شکمش چین خورده بود. ولای دکمه‌هاش کمی باز شده بود. دلم پی سبد حسیریه تو دستش بود و کاری از دستم بر نمی اومد. طوفان مضطرب طول و عرض حیاتو طی می‌کرد و دلهره من درست لحظه‌ای که ثریا از در حیات بیرون رفت بیشتر شد. 3 ماه از رفتن ثریا و مرتضی می‌گذشت. اونقدر چشم انتظارشون نشسته بودم که چشمام به در خوش شده بود. کل محل دلنگرونشون بودن و اون موتور سوار هنوزم توی محل کشیک میداد. دور همیهای تو کوچه تق و لق شده بود و کمتر کسی جرئت میکرد به حضور موتور سوار تو کوچه وقت بگذرونه. بیبی تاج هر روز میومد دیدنم و هم پای صحبتم میشد و قصه زندگیشون رو میخورد. طوفان با وجود ناراحتیش واسه زندگی ثریا و دخترش خوشحال بود که سایه این ماجرا از زندگی من کم شده. تو این 3 ماه فقط یه بار جواد به دیدنم اومد. زیر پوستش آب رفته بود و رو به راه‌تر بود. پدر شدنشو که تبریک گفتم گونه‌هاش گل انداخت و چشماش برق زد. معلوم بود زندگی بر وفق مرادشه و زنش خوش نداره با من رفت و آمد کنه. به جواد حق میدادم. اولویت اون اول زن و زندگیش بود. بعد من خواهر. که من واسم زحمت نکشیده بود. اگه اونو مهری نبودن من هرگز برای ادامه درمانم به تهران نمی رفتم. اونا بودن که جونمو نجات داده بودن و من تا آخر عمر مدیونشون بودم. یادم 2-3 باریم رفتم سراغ پیرمرد صاحب خونه قبلی. دلتنگ مادرم بودم و دلم پرپر میزد واسه یه لحظه شنیدن صداش. اما پیرمرد میگفت تلفنش حتی یه بارم به هوای من زنگ نخورده. ته دلم خوش بود به اینکه پیرمرد از درد خساست نخواسته از تلفنش استفاده کنم و عمدن تماسای مادرمو ازم مخفی کرده. روز به روز تنها تر می شدم و طوفان کماکان عین سابق بود و من هر چقدر بیشتر از خانواده‌ام فاصله می گرفتم بیشتر از حضورش خجالت زده می شدم. روزگارم می گذشت و تنها امیدم به درس بود. با حقوق ماهیانه‌ای که جواد بهم میداد تونسته بودم مبلغ چشمگیری پس انداز کنم، ولی راه این که برم تهران پی انتقالی واسم بسته بود. ماهی اوضاعش روز به روز بدتر می شد و قد یه بچه نوپا به رسیدگی نیاز داشت. گاهی حواسش اونقدری جمع می شد که از خاطرات بچگیش واسم می گفت. اما گاهی هم اونقدر پرت می شد که چشم انتظار عادل می شست و فقط به زور قرص و دوا آرومش می کردم. 3 هفته‌ای به عید نوروز 52 مونده بود و کل محل حالا هوای عید داشت. همسایه ها فرششون رو پارو می کشیدن و روی دیوار حیاط آفتاب می کردن. بیبی می گفت دختر
دم عید یه دستی به سر و گوش خونه بکش، بذار گرد و غبار غم بره، شادی بیاد. ناامید آهی کشیدم و نگاش کردم. بیبی کدوم شادی؟ 30 سالم نشده، ولی زندگیم عین زنای 70 ساله غبار گرفته است. سر تأسفی تکون داد. دختر اینجوری نگو، خدا قهرش میگیره. مگه میدونی تو اقبالت چی نوشته؟ اینقدر آیه یأس نخون. بیبی تاش دیگه قصه زندگی ما از بر بود. نمیدونم کی و کجا و چه جوری لب از لب وا کردم، ولی خوب یادمه دردم بی همزبونی و تنهایی نبود. درد من میون اون همه بدبختی خورای وقت و بی وقتش بود که به جون طوفان بیچاره میزد. یه روز به تنگ اومدم و چشم بستم رو تموم قضاوت‌ها و قصه زندگیمو گذاشتم کف دستش. طول کشید تا بتونه باهاش کنار بیاد. بیبی میگفت زن باید تو خونه شوهرش موهاشو سفید کنه، حتی اگه ور دل هوو باشه. خیال خام بود که فکر میکردم با شنیدن قصه زندگیم پاشو از بیخ گلوی طوفان بر میداره. بیبی وقتی فهمید یه زن شوهر داره فراریم، بیشتر از قبل نسبت به طوفان و رفت و آمداش حساس شده بود. کلافه کمر صاف کردم و دستی به پیشونی خیس از عرقم کشیدم و نگاهی به فرش شسته شده یه روی دیوار انداختم. بفرما، اینم از این. راضی شدی بیبی؟ طوفان به پاروی چوبی تو دستش تکیه کرده بود و با خنده به بیبی تاش که لبه ایوون نشسته بود نگاه میکرد. بیبی چشخوره‌ای نثارش کرد و رو حسش گرفت. عصر بود و هوا خنک و خوش. لبه ایوون نشستم و لبخندی زدم. طوفان دست درد نکنه، خیلی زحمتت شد. بیبی زیر لب لا اله الا الله گفت و اخماشو در هم کرد. با صدای زنگ در حیاط جعف سنگینه به وجود اومده ی بینمون شکست و من از خدا خواسته پاتون کردم سمت در. پاچه های شلوارم تا زانو بالا بود و آستین بلوزم ورچیده تا آرنج و خیس. مرد قد بلند و قامت درشتی روبروم وایساده بود و ساک بزرگی تو دستش بود. مشکوک نگاش کردم و اون سخت‌تر از یخ چش دوخت بهم. یه امانتی واسهتون دارم. تا خواستم حرفی بزنم ساک رو که به نسبت سنگین بود سمتم گرفت و پرک زد. به نفع همه است، کسی نفهمه پیش شماست. هنوز گیج و گنگ نگاش می‌کردم که سوار پیکان سفید رنگی شد و از خم کوچه گذشت. چه خبر شده تهمینه؟ ترسیده ساک مشکی رو بالا گرفتم و نشونش دادم. یه غریبه اینو داد بهم و رفت. طوفان انگار بیشتر از من عقلش می‌کشید که تا چشمش به ساک توی دستم افتاد رنگ از رخش پرید و کشوندم تو دالون و در رو بست. هنوز گیج و گنگ نگاش می‌کردم که ساکو از دستم قاپید و دوی سمت ساختمون. وحشت زده پشت سرش دویدم و بیبی شوکه نگامون می‌کرد. یالا پرده ها رو بکش، بعید نیست یکی زاغ سیامون رو چوب بزنه. ترسیده پرده ها رو کشیدم و طوفان وسط اتاق نشست و زیپ نیمه بسته ساکو باز کرد. یا حضرت عباس.